ولی من میگم من واقعا نشیده بودم با دیسکورد. چرا دیسکورد نیترو یعنی دقیقاً همین قابلیت ها و مثلا خب فیلتر هم نیست دیگه، فیلتر شد رفع فیلترش کردن، بعد خیلی خوبه، خیلی خوب. حالا من قابلیت اینجا رو هنوز اونقدر نمیدونم ولی خیلی باحاله دیسکورد. ببین کلا من سافرهای خیلی زیادی رو امتحان کردم و هنوزم الان توی اون قسمتی از دنیا هستیم که سافرها هنوز یکم حالت قدیمی ترادیشنالشون رو دارن ولی کلی اتفاقات جدید میفته و تو بین ایش موندی. یعنی نه هنوز میتونی سویچ کنی رو لیتست تکنولوژی برای استریمینگ و ریکورد کردن، هم روش‌های سنتی وجود داره. یعنی مثلا من اتفاقا حالا چند تا چیزو بهت میگم، من خودم از تو اصلا دارم یه سری چیزا رو از توی استریمینگ تو اینا یاد میگیرم. حالا من خیلی تو دنیای استریمینگ نبودم ولی الان مثلا من خودم ریورساید رو امتحان کردم، زوم و اینا به درد پادکست ریکورد کردن و اینا نمیخوره. دلیل اصلیش همینه که فایل لوکال ریکوردینگ نمیده. قبلا که اصلا من سریای اول پادکستم و یه سریا فایلاشون رو لوکال ریکورد میکردن، خیلی هم میدیدم میپرسن ازم که چجوری داری با کیفیت ریکورد میکنی. خیلی سخت بود، یارو باید لوکال رو استی کارتش ریکورد میکرد، بعدا باید فایل رو برام میفرستاد. آره. الان رو ریورساید تو میتونی لوکال، یعنی من با ریورساید اون قسمتی که تو برای من رو استی کارت ریکورد کن بعدم فایل و آدیو تو برام بفرست و من حذف کردم عملا. این قشنگه در صورتی که جفتتون، خب شما که اینترنتتون خوبه، اون یکی هم باید اینترنتش خوب باشه. خیلی موقع اصلا اینترنت ایران، الان من اینجا دارم میبینم مثلا 99% آپلودینگ دائما، یعنی اداره آره. خب مثلا من الان نتم نت ماهواره‌ای اوکی جواب میده. بچهای گیمر اینا هم معمولا همین جوریه نتشون، ولی خب مثلا معمولا کسایی که نت LTE و اینا استفاده میکنن اصلا همچین چیزی مقدور نیست. ایران پادکست ضبط کردن نت میدونی آخرین مشکل منه. اول از همه از دوربین و تصویر و اینا شروع میشه، بعدش آره به اینترنت و وی پی ان میکشه. ولی خب آره ریورساید بنده خدا اینا هم تو برنامه‌شون نبوده که ایران حالا یه جوری ساپورت بکنن. آره پوشش بدن، ولی خیلی همینم جالبه. الان من اولین بار دارم میبینم. در کل هم حالا من میگم دیسکورد، ولی باید این هم در نظر داشته باشیم این قابلیت آپلود لوکال رو نداره دیسکورد اصلا. نداره ولی بستگی داره. آره همشون یه کامپرشن دارن انجام داری کپچر میکنی و با OBS باید همزمان رکورد کنی. این الان خودش اولا قابلیت ریکورد رو داره. تو دیسکورد ما همچین چیزی نداریم، ما باید کپچر کنیم با OBS و رکورد کنیم و فعلا. بعدم که آپلود لوکال داره، خب خیلی جالبه. آره قطعا من بعدن کندو کاوش میکنم، خیلی جالبه. حتی برای استریم هم خوبه، یعنی من میخوام یه مهمونی بیارم تو استریم هم بدک نیست، گرچه که دیسکورد تو این مورد بهتره ولی باحاله. ببین کلا اتفاقی که داره میفته، حالا این یه قدمشه، یعنی اولین باری که ریورساید وارد مارکت شد برای ضبط پادکست با این نکته‌ای که فایل رو لوکال ریکورد میکنه. یعنی نقطه اصلی قضیه این بود که من فایل رو ریکورد میکنم. الان کلا داره سعی میکنه تمام اون پروسس این که فایل ها رو دانلود بکنی بعد ببری توی نمیدونم حالا فاینال کات پروی، داوینچی، ریزالوی یا پریمیری، الان خودش حتی ادیت هم داره و مثلا من حتی میتونم بعداً بزنم یه قسمت داره AI که خودش مثلا اگه تو حرف میزنی رو دوربین رو تو نگه می‌داره، در صورتی که من تو حالتایی که یه نفر رو بروم نشسته، اینا خیلی پروسه منوالی داره. بعد یعنی کلا میخواد سعی بکنه تو رو از نرم افزارهایی مثل فاینال کات پرو اینا همه دیگه روی سروراشون انجام بشه دیگه، این نریه ای فایل رو دانلود کنی. واقعا پروسه احمقانه ایه و اصلا کلا هم نکته‌ای که اتفاق داره میفته همه این داستانای پست ادیت هاست که خیلی سخت کرده و اگه اینا رو واقعا بله. یعنی من شاید خودم بیشتر پادکست ضبط کنم اگه اینقدر دردسر نداشت قضیه. آره خب بابا اصلا الان مشکل اصلی برای همه ادیت هست و علل خصوص اکثرا حالا این داستان کانتنت کریئتور ها زمانی که میان اولین بار مثلا میرن خب بریم این پریمیری که میگن ببینیم چیه فلان، میرن یه خورده ترسناکه دیگه، خورده خشک محیطش، جینگولی بینگولی نداره، به قول یارو گفتنی بزک دوزک نداره، یه خورده خشکه، آدما مثلا میترسن ازش، بعد مجبور میشن برن کپکات، بعد میری تو کپکات اصلا دیوونت میکنه آدما. مثلا من میبینم طرف یه کاری انجام میده، میاد تو مثلا مینی چت رکورد میکنه، میریزه تو گوشیش، از تو گوشی با کپکات ادیت میکنه، دوباره خیلی پروسه عجیبیه ولی ماشاءالله استریمرها دارن این فاصله ها رو میبندن. یعنی
ببین واقعا الان کارهایی که الان داره اتفاق میفته، یعنی من چیزی که خیلی ازش کلا به وجد اومدم در زندگی تو دوره الان، کاری که الان من و تو داریم میکنیم و 10 سال پیش ماهواره شبخیز باید میرفت با هاتبرد قرارداد میبست، یارو باید کامرامن میآورد، نمیدونم اتاق فرمان میگی پرده سبزو بنداز اونجا و آره خیلی کار بود. عکس نیویورک بنداز پشتم. آره و الان دقیقاً تو این کارا رو داریم من و تو با آیفون و لپتاپ و نمیدونم تو خونه. آره خیلی عجیبه. و بعد من البته باز هم میگم این استثناء این دایره، یعنی خب این داستان ادیت و کانتنت کریئتورها و اینا همه اوکی خیلی دیگه مین استریم شده، یعنی همه تقریبا، یعنی الان شاید مامان منم راحت بتونه ویدیویی رو ادیت بزنه و اینا، ولی داستان استریم هنوز به نظرم یه چیز خیلی پیچیده است، علل خصوص توی ایران. به خاطر اینکه به اضافه داستان‌های تخصصی استریم کردن، شما بحث درگاه مالی داری، برو دنبالش. یعنی انقدر من آدم الان میشناسم که دلشون میخواد استریمو شروع کنن و اینا، اون اول داستان بهشون بحث درگاه رو نمیگم که همون اول رگشون رو بزنم، میگم آره تو برو تو دوربین و اینا رو گرفتی تمومه بقیه‌اش. چون بهش بگم که چی در انتظارته بیخیال میشه میره. آره خیلی خیلی، یعنی این کد مالیاتی که اومد اینجوری شده که اصلا آقا بیخیال شو برو نه یا سمت من این بر خیلی بد شده. ببین بذار مثلا داستان آشناییمو با تو بگم و من نمیدونم، من فکر کنم به صورت خیلی رندوم یه استوری یه چیزی شیر کرده بود و اینا، من تو اینستاگرام دیدم که تو یا بیت باکس داشتی میکردی یا داشتی میخوندی و من خیلی حال کردم. و بعد من کلا از اینا که مثلا یه قطعه هنری یا یه کار هنری میبینم به وجد میام، مثلا دیدی به بعضی نشون میدی میگن چه باحال، من اصلا به وجد میام. بعد تپ کردم رو تو کلا، بعد تو وقتی اون میری میبینی یه نفر مثلا 350,000 تا فالوور داره و اینا، یه مقدارم اینجوری که چرا من نشیدم یا من چرا ندیدم، ولی کلا یهو دیدم مثلا تو اینستاگرام و اینا هم زیادن، یعنی مثلا کلا پادکست منو یه چیزی هولوش 70-80 هزار نفر گوش میکنن، ولی خب مثلا یوتیوبشو نگاه میکنی مثلا 10-12 کی مثلا سابسکرایب کردن توش، میدونی بیشتر همه آدیو گوش میکنن و تایم تو ماشین رو خیلی من گرفتم اونجا رو گوش میکنن و اینا. و یهو دیدم چقدر اینترنت شلوغه نسبت به این آدما و از این چیزا هست. و بعد دیدم که یه بار رفتی، یه شبی بود که به تایم منم منطقی بود، تو تویش لایو بودی و کدوم کشوری شما؟ من تورنتو هم، کانادا. یه 12 ساعتی هست فکر کنم. آره ولی یه تایمی بود که فکر کنم طرفای نمیدونم ویکند ما بود کی بود کجا بود و معمولا شب من استریم میکنم دیگه، یعنی آره از شب شروع میشه تا صبح زود که میشه در واقع سمت صبح زود ما میشه ظهر شما. و تو یه نفر آورده بودی مریدا فکر کنم بود اسمش. بله مدیا آیدیش مریدا. آره مدیا. و بعد من خیلی هم تو تویچ موشتم، مثلا من خودم گیمرم، مثلا لیگ آف لژندز و اینا بازی میکردم و اینا، ولی خب هیچ وقت نرفته بودم برم مثلا تو تویچ و اینا بشنم نگاه بکنم و اینا. ولی خب به عنوان یک کسی که مثلا تو دنیای تک و اینا هم هست، مثلا خب میدونستم مثلا آمازون تویچ اکوایر کرده، میدونستم مثلا تویچ چیه و اینا، و خودمونم تو بیزنسمون هم از دیسکورد استفاده میکنیم. مثلا من یه سافر کامیونیتی پلتفرم دارم، بنابراین مثلا میدونم نیترو، نمیدونم دیسکورد و اینا چجوری کار میکنه. یا تویچو خیلی قدیم من اصلا آمارشو داشتم و میرفتیم توشو. و بعد دیدم تو تویچو، بعد یه نگاهی هم کردم دیدم ساعت به ساعت ایران ساعت 2-3 شبه. بعد من هنوز شک داشتم، گفتم که بعد مریام داشت میخوند و کیفیت استریم بالا بود و بعد من اصلا دو به شک بودم، گفتم که اولا این ایرانه ساعت که 2-3 شبه، بعد گفتم این کیفیت خوانندگی لایو اونم با این سرعت استریمینگ و اینا تو ایران اصلا باور نکردنیه. که اگه یادت هم باشه من اصلا انقدر به وجه، بعد این سیستمی که وصلم کرده بود این استریمرها که میتونین پی کنین و از پیپل پی میکردی رو، بله. بعد همینجا مثلا یهو پول که میزدی مثلا یهو چه میدونم میرقصیدن و نمیدونم آهنگایی که ست کرده. آره
من اصلا واقعا گورکوبر میشه، یعنی واقعا فکر میکردم که من یه لایو شو مثلا انگار مثلا دپچ مود اومدی دیدی مثلا خیلی اکسایتدی از اینکه توی یه کنسرتی هستی ویوز داره مثلا. یعنی من واقعا لذتی که اون شب پشت کامپیوترم تو استریمینگ بردم تا حالا توی کنسرت لایو نرفته بودم. لطف داری. و خیلی برام جالب بود، یعنی واقعا جو نمیدم. من واقعا حالا میگم من به وجد زیاد میام ولی خب خیلی هم الکی هم نیست، یعنی آدم خودم مثلا تو کار و اینا سختگیرم نسبت به مثلا اینکه یه چیزی تر و تمیز باشه و کیفیتش بالا باشه و اینا، ولی چیزی که داشتم میدیدم واقعا من باورم نمیشد که دارم از توی پشت لپتاپ دارم یه استریمینگ نگاه میکنم که اینقدر کیفیتش بالاست، لایو هم هست و بعد اصلا فان بود. یعنی من خودم هی گل ریزون داشتم میکردم اگه یادت باشه، اصلا همینطوری شد که با هم در ارتباط. شما هی داره فکر کنم یکی 2 بار یا نمیاد چند بار دونیت کردی و بعد اونجا من بودم که متن طولانی لاو نوشتیم برای من و مدیا که گفتم من اونجا حقیقتا نمیشناختم که همونجا هم اولین بار اسم پادکست رو نوشته بودیم. بعد اومدم دیدم بعد چقدر پروسه اتفاق افتاد که این نشد من بیام، یعنی یه سال گذشت فکر کنم. خلاصه خیلی جالب بود. و یه نکته جالبی بگم، اون موقع که شما داری ازش صحبت میکنی تو هیچ فیلتر نبود تو ایران. الان فیلتر شده؟ بله. و شرایط تقریبا 10 برابر سخت‌تر شد، چه برای ویور چه برای استریمر، و به دلیل بی‌دلیلی فیلتر شد. و خب تمام استریمرها، ببین من استریمر نیستم به خاطر اینکه قدمت کسا بچهای گیمر که دارن استریم میکنن خیلی بالاست. من تقریبا الان فکر کنم شاید بشه 2 سال اومدم تو استریم، هنوز 2 سالم نشده. و خدمت شما شد روزی که من اومدم تو توییچ هیچ اطلاعی از این کامیونیتی نداشتم که آقا کیان چیان. و حتی واسم جالب بود که یه روزی یه نفر به من گفتش که حاجی یه جایی هست آدما میشینن بازی میکنن و درآمد دارن. وا، یعنی چی؟ یه نفر تو داری بازی میکنی من بیام بازی تو رو نگاه کنم؟ چرا من بازی تو رو نگاه؟ خیلی واسم خنده دار بود. یه جا همین الانم هم شما به خیلی توضیح بدی که یه جایی یه نفر داره بازی میکنه تو میری بازیشو نگاه میکنی و اون درآمد داره. خلاصه کاری نداریم. یه بنده خدایی بود که خودش از خیلی قدیمی های تویچه، کوروش نیچوکو، که گیمره و تخصص بازیش هم بیشتر RP GTA. بعد من گفتش که آقا ما خب تویچ کاتگوری بندی داره، گیم داره، جاست چت داره، موزیک داره، خیلی چیزا داره. گفت آقا ما کاتگوری موزیک نداریم تو ایران، چرا تو نمیای شروع کنی و اینا. بعد دم و دستگاه رو من دیده بودم تازه بچه‌ها ببین گیم خیلی ستاپش فرق میکنه با موزیک. یعنی گیم این شکلی که شما یه کیس میخوای، یه سیستم باید باشه، حالا نهایتا یه دونه استریم دک، تمام، و یه کارت صدا استریم میکنی با اون وبکم یا دوربین. ولی توی موزیک خب این صدا اینجا مهمون که میاد که بعضی حالا اکثرا 2 نفریم ولی بعضی وقت بیشتر هم میشه، این صدا پروسس داره میشه دیگه. این صدایی که به گوش شما میرسه صدای خام نیست، صدای پروسس شده است. و این پروسس از طریق کارت صداها، میکسرها و دیوایساییه که خیلی برای من چیز بودش، خیلی سخت بود که من بخوام اینا رو حالا کنار هم بذارم و از اون طرف بخوام ستاپ کنم. خلاصه کاری نداریم. ما اولین بار خیلی به قول یارو گفتنی با زور، یعنی یه فکر کنم همین دوربین بود، یه دوربین 6100 بود، اون موقع دوربین دوم نداشت، سونی الفا. بله. بعد کپچر کارت مپ هیچی دوربین رو زده بودم با USB، بعد با کپچر خود نرم افزار که اصلا فقط برای ریویوه، برای اینکه مثلا تو ویدیو از اون کپچر آورده بودم تو OBS، چیز اصلا کثیف و برق دائمی میخواد. یعنی شما وقتی که دوربین رو به عنوان وبکم استفاده میکنی دیگه باتری توش نیست، باتری در میاد، یه چیزی میره جای باتری بهش میگن دائم باتری، حالا نمیدونم اسم دامی باتری. دامی باتری احمقانه. دامی باتری نه دامی باتری نه، دائم باتریه، یعنی باتری دائم، چون که یه باتریه، حالا شاید اینجا تو فارسی این اسم روش گذاشتم واسهش معادل درست کردن، ولی آره فکر کنم آره همینه آره یه باتری. اینا که الان تو داری میگی من تا یه ساعت پیش داشتم با این قضیه دیل میکردم، حالا بگو تا منم توضیح میدم برات. آره خلاصه
بعد دائم باسی که نداری، شما باتری میکنی داخل دوربین و میزنی تو شارژ، دوربین داغ میکنه، 2 ساعت کار میکنه. خلاصه آقا ما همینجوری اومدیم تستی لایو بشیم. اون موقع من یه گروه بیت باکسی داشتم، با اینا به اونا گفتم که آقا پاشین بیاین بریم ببینیم چه جوریه لایو شدن. همون یهو دیدم 4100 تا ویو. خب بعد من داشتم از یه کامیونیتی دیگه ویورامو می آوردم و اینکه خود کامیونیتی تویچ هم انگار که مثلا سورپرایز شده بودی که یه نفر تو کاتگوری موزیک اومده داره بیت باکس میزنه و اینا. بعد شروع شد دونیت شدن، 1 تومن، 2 تومن، $10، $20، یه $100 یه هم وسط ما اینجوری پاشیده بودیم رو دیوار. بعد خدمت شما عرض شود که مثلا فکر کنید یه چیزی حدود 40 میلیون اون شب دونیت شده. دیدیم به به اینجا چه جای جالبیه، این همونه که من میخوام. بعد خدمت شما عرض شود که من شروع کردم جمع جور کردن وسایل و حالا هی لول اپ. بعد تویچ اینجوری که گل داری دیگه، اونجا یه هدفی میذاری که مثلا کامرای 2 پر میشه، میری میخری میذاری، نمیدونم مایک 2 مثلا کپچر کارت. شروع کردم کپچر کارت گرفتن و دوربین 2 گرفتم و یه آلفا 7 گرفتم که مثلا بشه دوربین اصلی اونو بزنم دوربین 2 فلان و اینا. این مجهز شد و دیدم که خب اوکی. بعدم فکر کن همون موقع ها که دقیقا شما هم اومده بودی یهو زدن اینو فیلتر کردن، یهو زدن بدون هیچ دلیل اینو فیلتر کردن و ویو ها یهو 1/5 شد. یهو اونی که مثلا 5000 تا ویو داشت رسید مثلا به 1000 تا 900 تا. خیلی اومد پایین. کاری نداریم. باز با این حال به قول یارو گفتنی با بچه پر رو بازی من هی سعی کردم بمونم. 2-3 بارم که مثلا من اون اول خب ویور دیگه نمیتونست بیاد، ویور داره یه چیز لایو رو نگاه میکنه که با اینترنت معمولی ایران هم لگ داشت. حالا شما فکر کن باید یه وی پی اینی بزنه که این سرعت قراره 1/5 بشه، 1/6 بشه، دیگه چی باهاش ببینه. ویوها ریخت، خیلی داغون شده بود و یهو من تصمیم گرفتم که آقا این کامیونیتی که الان اینجوری پاشیده، بعد این از من نبود، یعنی شما با هر استریمری بعدن صحبت کنید اون تایم رو براتون تعریف میکنن که چه تایم سیاهی بود. همه گیمرها داغون بودن، بعد همه داشتن چه میدونم امضا جمع میکردن. بابا زوج اونجا من میشناختم که داشتن هزینه جمع میکردن برای جهیزیه استریم، از طریق استریم داشتن جهیزیه جمع میکردن. یه زوجی بودن که گیم بازی میکردن، کلی گیمر دیگه داشتن اونجا پول در می آوردن و پاچیده بود. این بعد فیلترینگ پاچید. یه سری شروع کردن مثلا فیلتر چیز دادن، فیلتر شکنای پولی دادن به در واقع آدما. این قضیه نشد تا سر این داستان اواخر که زدن اینستا و همه چی رو فیلتر کردن یهو و مردم یهو رفتن به این سمت که آقا ما باید دیگه فیلتر شکن بخریم، پولی نمیشه. خب فیلتر شکن های فری آی پیش استاتیکه، اونا آی پیش وقتی شما پول میدی داینامیک. و خدمت شما عرض شود که وقتی شما با آی پی متغیر میای این ویو ها حساب نمیشه، شما رو بات تشخیص میده. وقتی با آی پی ثابت میای ویو میفته، مثل یوتیوب هم وقتی با آی پی چیز میری متغیر میری ویو تو میندازه بعدن. خلاصه هیچی، دوباره یکم بهتر شد و همه چی به اینجا رسیده بود که باز یک کوچولو داشت بهتر میشد. من یه جرقه تو زدم. بعد خیلی رفتن تو این تایم، خیلی خدافظی کردن رفتن، از خیلی از استریمرهای قدیمی رفتن از توییچ شده بود اصلا انگار به قول یارو گفتن خاک مرده ریخته بودن. یه جرقه به ذهن من زد، گفتم که آقا من از کامیونیتی های مختلف ویور میارم اینجا و کلن من کاتگوری توییچم رو عوض کردم. کاتگوری چی شد؟ اون موقع من خودم استریم میکردم، هر از گاهی مهمون میآوردم. بعد یهو دیدم که چقدر جالب، اینجا یه فضاییه که آرتیست هایی که توی ایران به خاطر قوانین ایران اجازه اجرا ندارن که عمدتاً شامل خانم ها میشه، میتونن اینجا اجرا کنن که هم یه اجرای زنده‌ای دارن میکنن و ریل تایم داره مخاطب میبینتشون و یه درآمدی دارن. از کجا به ذهنم رسید؟ فکر کردم دیدم که من آقا، شمای آقا توی ایران در بدترین حالت
میتونیم اسپیکرمون رو ورداریم بریم کنار خیابون بذاریم آواز بخونیم. درسته؟ استریت میوزیک. بریم توی میدون تجریش اسپیکرمون رو بذاریم بخونیم، کنار میدون ولیعصر اسپیکرمون رو بذاریم ساز بزنیم بخونیم. خانم ها همین هم اجازه ندارن. یه خانم الان میاد اینجا آواز که هیچ، مثلا داره دف میزنه، سری میان جمعش میکنن. گفتم که این تریبونو هیچ قانونی واسش نذاشته که محدوده یا نمیتونه، یا اینجا هیچ اشکالی نداره. استیج نمیدونم برج میلاد و فلان و اینا ممنوعه، ولی اینجا که نیست. اینجا یه چیز شخصیه، مال منه، کی میخواد قانونی واسش بذاره؟ به خاطر همین شروع شد. کلن تبدیلش کردم به یه فضایی برای آرتیست هایی که صداشون در واقع ممنوع شده بی دلیل توی این کشور. و اتفاقا خیلی شوخی میکنن همیشه بچه‌ها، اینکه پسرم بیار، میگم بابا مهمون پسر اومده، ولی میگم خب واقعا من آقا یا مثلا دوستای من خواننده آقایون خیلی واسهشون، با اینکه میگم باز الان آقایون هم دارن میان آقایون خواننده، ولی خب خیلی، یعنی اصلا ایده این راه افتادن این داستان برای خانم ها بود، کسایی که هنرشون هیچ اجازه‌ای نداره توی هیچ جای زنده شنیده بشه. کجا میتونن زنده بخونن؟ میدونی؟ خلاصه یه پارتی بود که درآمدش خیلی خوب بود، لحاظ درآمدی خوب بود. برای آرتیست ما قانون داریم تا در واقع پارسال قبل از این داستانا که من مهمون می آوردم تمام دونیشن ها برای مهمون بود. امسال دیگه شد 50% برای مهمون، 50% دونیشن برای مهمونه. که خب من دیدم که خیلی کامیونیتی خفنه، خیلی کامیونیتی قویه. دیدم که واو، اینجا آدما واقعا میفهمن. یعنی آرتیست میاد اینجا که واقعا صدای خوبی داره، زیر 30 میلیون ما دونیشن نداریم و این یه فضایی و یهو ایجاد کرد که خب خیلی حرفه‌ای شد. ببین ما اینجا حالا از دیوایس ها، پروسس صدا، مثلا مانیتورها، دوربین ها، همه چی توی ایدئال ترین حالتشه در حال حاضر و همه اینها هم برای این بود که واقعا به این درجه رسید برای این پروژه. و الان هم اگه دیده باشی اصلا کلا تمام فوکوس من روی این پروژه است. استریم تنها من ندارم، شاید این لالوها مثلا بیام یه استریم دیجی بذارم پلی کنم، ولی مهمونهای خواننده شده و به جایی هم رسیده که دیگه مثلا خب خیلی هستن که من مثلا ندیدمشون و اینا و خودشون پیام میدن که آقا میشه بیام، میگم آقا با کمان اینجا برای شماست. خانم‌هایی که مثلا من میبینم پیجا رو میبینم که واو چقدر خفن داره میخونه، چقدر خوب خونده، چقدر خوب داره اجرا میکنه، ولی خب یه پیج پایینی داره، حالا دیده نشده. و خب اینجا دقیقا برای این هاست، اینجا ساخته شده برای اینها، هم برای دیده شدن هم برای درآمد. آره ببین خیلی خفنی، یعنی اینطوری بهت بگم و واقعا بهت میگم من تا حالا تو زندگیم، من خودم که الان دارم مثلا پادکست اپ میکنم خیلی حالا به خاطر اینکه بیشتر سرم شلوغه خیلی دیگه فرصت نمیکنم، یعنی بیام خودم اینو ضبط بکنم و خودم بعدش برم به کارام برسم و دیگه دیدی که صبح شبم زود تموم میشه میره اینا. ولی درسته. واقعا من توییچای تو رو چک میکنم، مخصوصا که حالا اونایی که حالا لایو چون خیلی لایو یه مقداری باید تایمت باید مچ بشه، ولی اون ریکوردینگ هایی که فکر کنم توییچ یه 7 روز یه هفته اینا نگه میداره و نمیدونم چی کار میکنی تو پاکشون میکنی ویدیو میمونه دیگه. نه اینا که همه ذخیره میشه، یعنی همزمان که ما اینجا داریم استریم میکنیم همشون لوکال ضبط میشه، ولی خود توییچ هم قانونشه دیگه، قوانین خودشه، 12 روز بیشتر ویدیو نگه نمیداره، بعد پاک میکنه. خب قدیمیاتو کجا میتونیم ببینیم؟ بعد بذارم یوتیوب در آینده. پس نداری، یعنی الان اون قدیمیایی که مثلا من دیدم و اینا رو دیگه نمیشه پیدا کرد الان؟ نه ولی میذارم یوتیوب. امسال پلنم مثلا همینه که چون خیلی تمرکز من تماما رفته رو استریم و استریم در کنار تمام خوبی هاش بعدیش اینه که خواب و زندگی رو ازت میگیره. چون شما فکر کن 8 شب مثلا کلا که کرکرش 7-8 شب میره بالا، ویورا و استریمرها میان، قبلش تعطیله دیگه، خب یا مردم سر کارن یا مدرسه‌ن یا فلانه. 8 شب شما فکر کن استارت میکنی، بعضی وقتا 6-7 صبح تازه تموم میشه. و تازه استریم های من استریم معمولیه، ما استریم دوناتون میدونین چیه؟ نه. یه استریمی داریم به اسم دوناتون. شما الان میای تو استریم من دیدی یه تارگتی اون بغله، یه گلی اون بغله که مثلا زده 20 میلیون
بعد مثلا پر میشه دیگه 10% 20% نسبت مبلغی که میاد. استریم دوناتون اون تارگت دیگه نیستش، یه ساعت شنیه. خب که مثلا من استریممو شروع میکنم 4 ساعت داره کانت داون میاد پایین، کم میشه ازش. بر اساس هر مبلغی که حالا اونو من تعیین میکنم، مثلا بر اساس هر 50,000 تومان 5 دقیقه مثلا فرض کنید به این اضافه میشه و یهو مردم میان 10 میلیون 20 میلیون میزنن. یهو یه نفر مثلا یکی از دوستامون سام صابری چند وقت پیش 24 روز لایو بود. 24 روز. What؟ آره خیلی چیزه، خیلی پروژه چالنجی. من خودم تا حالا جرأتشو نکردم چون به هم ثابت شده که خیلی در واقع دونیتورهای عجیب غریبی داریم من توی چنلم و میترسم این کار بکنم. تا آخر سال من لایو باشم. به خاطر همین همیشه ترجیح دادم که اینجوری، بعد خب با مهمونه نمیشه، خیلی سخته بخوای دوناتون بذاری با مهمون، اصلا هیچ، خیلی ریسکه، واقعا ریسکه. آره خیلی جالبه این چیزی که من قطع کردم، مخصوصا مایی که توی ایران بزرگ شدیم و حالا همش با این مایندست این که باید دکتر بشم، مهندس بشم، یا حتی اگرم مثلا بری به سمت مثلا حالا دکترم شدی یا مهندس شدی یا هزار تا کار دیگه کرده بودی، دیگه تو همون دنیای خودت مونده بودی. میدونی در صورتی که الان مثلا تو وقتی میری تو تویچ، واقعا من یعنی کرکوپر من میریزه. یارو نشسته داره چه میدونم ورق بازی میکنه، داره استریم میکنه، یارو داره پوکر بازی میکنه، داره استریم میکنه، یارو دکتره داره عمل جراحیشو استریم میکنه. آره میرقصه. یعنی از اون رقصه بگیر تا عمل جراحی، یعنی هر چی، یعنی تو هر کاری که بگی، یارو داره موبایل تعمیر میکنه، یارو داره چه میدونم معجون درست میکنه، یارو هر کاری داره میکنه داره استریم میکنه و ماشاءالله ویو هم بالاست و دارن پول در میارن. یعنی این چیزیه که اگر تو نمیدیدی به چشم باور نمیکردی، یا به قول معروف میگفتی که این چه کاریه. منم اون موقعی که اومدم ایران، من قبلا من 2014 تا 2018 یعنی همین چند سال پیش من ایران بودم. یه استارتاپی داشتم، سفارش آنلاین غذا به اسم ریحون، که توی کامنت های پادکست ها میبینم که همه میگن سهیل یه راهی پیدا میکنه پادکستش یه ربطی به ریحون بده، ولی کلا دلیلی که حالا دارم اینو میگم اینه که با این که مثلا من توی این ور دنیا مثلا دیده بودم چیزی به اسم سفارش آنلاین غذا، خود من اصلا آنلاین غذا سفارش میدم سر کار و اینا، موقعی که برگشتم ایران سال 2014 که میشه 8 سال پیش احتمالاً دیگه، الان اگه 2023 بله. و مثلا اون موقع کاری که من داشتم مثلا میکردم این بود که رفته بودم داشتم با اینوسترها و سرمایه‌گذارا صحبت میکردم که من همچین کاری میخوام بکنم. حتی آدمای تکنیکال نزدیک خودم بهم میگفتن کی آخه آنلاین غذا سفارش میده، در صورتی که الان اصلا یه چیز خیلی طبیعیه، کسی اصلا همچین حرفی نمیزنه، کی اصلا تلفنی سفارش میده و اینقدر هم زمان گذشته خیلی قدیمی نیست. استریمینگ هم یه همچین حالتی، یعنی حتی ASMR، یعنی مثلا شب که تو میخوای بخوابی یارو نشسته داره با میکروفون ور میره مثلا اصلا چیزای عجیبی، واقعا چیز عجیبیه، خدایی اینو باید قبول کنیم، یعنی نمیشه باش عادی من مثلا بعضی وقتا یارو داره میکروفون رو لیست میزنه. آقا بابا آره چرا؟ بعد چیز دارن اونا گلزاشون اینجوریه که مثلا اگه $100 دونیت کنی، مثلا $50 اسمتو $50 دونیت کنی اسمتو اینجا مینویسم، اگه $100 دونیت کنی جای دیگه مینویسم. اینجوری. خب میگم دیگه آدم کرک و پرش میریزه دیگه و جالبم هست. یعنی من اتفاقا برام خیلی جذاب و جالبه، یعنی این کریزینسه برای من خیلی جالبه، این داستان جالب. وقت میگم بابا یارو داره پول دنسینگ میکنه، هر کاری، یعنی اصلا من اینجوری که هر کاری. و چیزی که حالا جدا از این جذاب و جالب بود برای من، یعنی و دوست دارم توی این پادکست در رابطه باهاش صحبت بکنم، چون خیلی شده ببین مثلا منم خودم هم بپرسی، مثلا من فکر نکنم مثلا توی پادکست طبقه 16 که خدا رو شکر یه کامیونیتی هم ما درست کردیم، یه سری بچه‌ها با این حرفایی که راجع به تک و تکنولوژی اینا میزنیم کانکت کردن. نکتهش این نیست که من باحالم یا من خیلی آدمای خفن‌تر از من هستن که هم من بهتر صحبت میکنن، هم از من نالجبل ترن، هم از من خفن ترن و هم از من احتمالاً اگه گوش بکنی بهشون خیلی جذاب. فقط کاری که اون نکرده اینه که اون نرفته پی دوربین و استریمینگ و یوتیوب و این داستانا. من این کارا رو کردم، بعد همه فکر میکنن مثلا خفنه، مثلا این آدم است که داره این کارا رو میکنه، در صورتی که اگر همین امکاناتو میدادی به بقیه، خیلی کارهای دیگه خیلی آدمای خفن تری بودن. اتفاقا یه نفری به من
داشت چند وقت پیش به من داشتش میگفتش که من نمیدونم مثلا یه نفری داشت راجع به بحث فلسفی تو یوتیوب حرف میزد، بعد یارو میگفتش که من نمیدونم ملت چرا اینو گوش میکنن، میدونی؟ بعد من داشت به یارو گفتم به خاطر اینه که خب به هر حال خلاقیتی پشت کار شما هست، چون داری دست مثلا میگم الان اومدی دست گذاشتی روی استریم، میتونی صرفا بری مثلا خب یه سری چیزای تکراری دیگه، بحثای دراما و عاطفی و فلان و اینا، ولی خیلی به نظرم جالبه این در واقع، چون من دیدم مثلا داشتی با هوتن هاشمی مثلا صحبت میکردی، خب مثلا هوتن هاشمی مثلا بحث کارآفرینی کجا، استریم کجا، خیلی این به نظرم تنوع اتفاقا کلید کار همینه، وگرنه اون دیوایس و اینا که خب حالا به قول شما یه واسطه ایه، اما بازم قشنگه، ولی سمتش نمیرن آدم. و به نظر من ببین دنیا قدیم تو رو تشویق میکرد به اینکه تو یه کاری خیلی حرفه‌ای بشی. مثلا اصلا یه جمله‌ای داشتیم که میگفتن مثلا بهتره که به جایی که جنرالیست باشی بری یه کاری رو خیلی حرفه‌ای بزنی، مثلا بری انیماتور حرفه‌ای بشی، بری مثلا متخصص یه کاری بشی. و جنرالیست بودن معمولا به درد آدمایی که شغلای منیجریال داشتن یا می‌خواستن مثلا حالا سی او بشن یا دایرکتور بشن، یا مثلا یه جمله‌ای بود که میگفتن Jack of all trades master of none، میدونی یعنی همه چی رو بلده ولی هیچی بلد نیست، یا هیچ کاره همه کاره. از این اصطلاح خیلی داشتیم و این ذهن ما رو به این سمت برد که خب من بهتره که برم فوکس خیلی کامل داشته باشم و تخصص داشته باشم. و هنوزم این جمله درسته، در شرایط خیلی خاص هم درست هست. ولی اتفاقی که ما داریم میبینیم اینه که اتفاقاً کیارستمی اگر مثلا بیت باکسره، استریمر هم حالا اهل تکنولوژی هم هست، تکنولوژی رو میفهمه و این کار رو هم داره میکنه، تو دیده میشی، در صورتی که ممکنه مثلا یه بیت باکسر خیلی خفن تر هم باشه، من باب مثال مثلا میگم، میدونین؟ و الان دنیایی شده که اتفاقا تو چند تا اسکیل رو اگه بتونی با هم دیگه مرج بکنی و به هم وصل بکنی، خیلی ریچت، بهش میگن لورج دیگه، لورجت بالاتره. حتی توی سرمایه گذاری هم مثلا تو اون آدمای موفق ترن که لورج بیشتری دارن، حالا یا میتونن از جای دیگه پولی قرض بگیرن و این باعث میشه که، و میدونی فرقش چی بود رکنی؟ فرقش این بود که تو اگر مثلا استریمینگ بلدی یا مثلا یه کاری بیشتر بلدی، مثلا شاید تو توی یه ورزشی، توی فوتبالی یا یه کاری دیگه میکردی، مثلا شاید 10% 5% بهتر میشدی. ولی مثلا اینجا اگه تو یهو مثلا یه اسکیلی داری و بعد یهو استریم میکنی خودت، تو دیگه مارجینش فرقش 5% 10% نیست، یهو تو مثلا 200% از یکی دیگه که مثلا با هم تراز توئه میافتی جلو و خیلی فرقش زیاده. میدونی مثلا من مادر خود من روانشناسه و خیلی شروع میکنه با آدما خیلی صحبت کردن و خیلی محدوده به دنیای فیزیکی، یعنی حتما 2 نفر بیان برای مشاوره بشینن جلوش تو خونه صحبت بکنن و اون 2 نفر بیان و مثلا حالا تو روز 1-2-3 نفر هم مثلا بخوای آدم ببینی. بعد مثلا من اینجوری بودم که بعد خب من خیلی نگرانی اینم دارم که مثلا مادرمو میخوام بیارم پیش خودم کانادا و بعد اینجوری که مادر من تو چرا فقط داری به 2 نفر تایم و ایمپکت تو ولیو در آن واحد میکنی؟ تو میتونی همین حرفا رو بیای بزنی، حالا درسته بحث شخصی و پرایوسی هست، ولی پوینت هم اینه که تو میتونی یهو میتونی آن اسکیل به 1000 نفر 2000 نفر 3000 نفر هولاکویی هم این کارو کرده بود دیگه، یا خودت میتونی مثلا اسکیل کنی. سخنهاشو رکورد میکرد، بعد خب دیگه چیز میشد دیگه، یهو عالمه آدم استفاده میکردم. ولی یه چیز جالبی که شاید بر جالب باشه، اصلا خب آدما این شکلی ان که مثلا منو با تحت عنوان بیت باکسر میشناسن. بیت باکس آخه مهارت نیست، یعنی یه هنره، یه چیز جالب و خیلی باحالیه، ولی مثلا که مثلا بگی آقا من قاشق چینم، خب قاشق چینی مثلا چیه؟ من موسیقی خوندم، پدرم طراح الکترونیک بود و برنامه نویس و هر دوی اینا رو من دیوونه‌وار عاشقش بودم دیگه. بیرون آکادمیک داشتم موسیقی میخوندم، حالا هم کنار پدرم هم بعدش هم مدرسه که میشد همون هنرستان الکترونیک داشتم میخوندم و برنامه نویسی، دیوونه الکترونیک بودم، هنوزم هستم. بعد یه نقطه تلاقی داره این دوتا، یه نقطه تلاقی الکترونیک و موزیک هست که بهش میگن ساوند دیزاینینگ، صدا سازی و مهندسی صدا، که خیلی واسه من جالب بود و من شروع کردم
سینتیسایزر طراحی کردن و صدا، در واقع صدا سازی، این سینت های بیسیک رو طراحی کردن و اینا، و بعد جلوتر به واسطه برنامه نویسی شروع کردم VST پلاگین نوشتن. بعد خدمت شما عرض شد که من این کارا رو انجام میدادم در تمام زندگیم، در تمام لحظه هایی که مردم منو میدیدن. من توی زندگی واقعیم درگیر این داستان بودم. اما یه ویترینی دارم من که خب اصلا آدما همه منو با اون میشناسن، که اون بیت باکس مثلا در کنار کار من بود که من داشتم آهنگسازی میکردم، مثلا برای خودم صدا در میآوردم، این صدا رو در میآوردم، یهو این شد که کیا شد بیت باکسر. خب چیز جالبه که اینا من اصلا تا زمانی که رفتم اول هنرستان من نمیدونستم اسم این بیت باکسه. فکر کنم من مثلا داشتم این کارو انجام میدادم، مثلا نمیدونستم یه چیز رسمیه که مثلا تو حیاط داشتم این کارو انجام میدادم، گفت داری بیت باکس میزنه و مثلا اسم این شد بیت باکس. قبلتر از هنرستان بود. بعد از اول تمام علاقه من، تمام زندگی من الکترونیک و موزیکه. خب ولی خب تو هیچ وقت نمیتونی بیای مثلا توی سوشال مدیا سینتیسایزر طراحی کنی مردم برات دست بزنن. مردم میخوان سرگرم شن، مردم یه چیزی میخوان که تو بتونی به وجد بیاریشون، تو بتونی در واقع سورپرایزشون کنی. بیت باکس این بود. بیت باکس چیزی بود که من تونستم باهاش توی سوشال مدیا مخاطب جذب کنم. هیچ وقت من با هیچ چیز دیگه نمیتونستم این کارو انجام بدم و چیزی هم بود که خیلی نو بود، خیلی جدید بود، هنوزم شاید یه مقدار هست. و چه توی کامیونیتی ایران چه کامیونیتی غیر فارسی که میشه تیک تاک من، که اونجا خب اصلا من فارسی یعنی ایرانی خیلی تعداد انگشت شماری منو دنبال کنه، این کامیونیتی ها رو بردم جلو و واقعیت پارت درآمدی بود برای من. به هر حال من نیاز داشتم، یعنی شما اگه بخوای آهنگساز اصلا بشی، بخوای هر چی همون استریمش، از کجا میخوای این پولو بیاری که این دیوایس ها رو تهیه کنی؟ شاید مثلا میگم شما من امروز یه گیمرم، میخوام شروع کنم فردا استریم کردن، هی هدف بذارم پر بشه و اینا، بخوام یه ذره آپدیت کنم دیوایسامو، خیلی زمان میبره. ولی کل زندگی من از طریق همین سوشال مدیا داشت تغذیه میشد دیگه. یعنی من یه درآمدی لازم داشتم که به هدفم برسم. هدفم چی بود؟ موزیک. اصلا آرزوی من اینه که منو به عنوان آهنگساز بشناسن. یعنی آخرین من میگن آرزوی نهایی چیه؟ همین. یعنی دوست دارم منو به عنوان آهنگساز بشناسن، نه بیت باکسر و استریمر و اینا. ولی این زمانی میسر میشه که تو یه سری خواسته های دیگر برطرف کنی. اینا از کجا تغذیه داشت میشد؟ از این سوشال مدیا. خب و دروغم بهت نگم یه مقدار توش گیر کردم. یعنی شاید من میتونستم 1 سال پیش، شاید 2 سال پیش دیگه بس تموم کنم، بگم آقا من انقدر مثلا در آوردم، این دیوایس ها رو گرفتم، برم دنبال رویام. ولی متاسفانه تو هر کار دیگه میای بکنی درآمدش به سوشال مدیا نمیرسه. یوتیوبر میخوای باشی، اینستاگرام میخوای فعالیت کنی، درآمدش نمیرسه. یا حداقل کسایی که توی سوشال مدیا کار میکنن خیلی براشون سخته که بخوام به درآمدی جز سوشیال عادت کنن. یه مقدار گیر کردم توش. این اعتیاد منو نگه داشت. کجا داری میری؟ من اینکه یه مقدارم باعث شده بود من آدم ول خرجی بشم. علاوه بر اینکه خب خرج من فقط نیست، خرج خانواده است. و این شکلی بودم که اوکی اینجا من خوشحالم، خانواده‌ام خوشحاله. یه خورده گیر کردم توش که تو این مسیر حالا مثلا در ادامش همین استریم اومد و اینا بیشتر برای من پارت درآمدی بود. علاقم بود، نه که مثلا یه چیزی باشه الان اومدم یه کاریو فقط راه بندازم درآمد، نه، هیچ وقت اتفاقا اصلا همچین چیزی به نتیجه نمیرسه. ولی من داشتم یه چیزیو که علاقه داشتم و توی مسیری پیش میبردم که به اون درآمده برسم. به اون درآمده رسید، جلوترم رفت که میشه میگم باز مثل همین استریم، و یه خورده توش گیر کردم. یعنی الان امسالو من با خودم گذاشتم، گفتم که آقا من سهممو از یه کامیونیتی نگرفتم. یعنی توی توییچ اومدم سهممو گرفتم، توی اینستاگرام، توی تیک تاک، توی یه کامیونیتی من سهممو نگرفتم، اونم یوتیوب بود. گفتم امسالو میذارم من این کارم بکنم، چون میدونم اگه این کارو نکنم بعدم میگم چرا نکردم، بعدم میگم آقا اگرم به جواب نرسه حداقل کردم و نشده. امسالو گذاشتم، گفتم آقا من توی یوتیوبم میام تمرکزم میذارم یوتیوبم که مثل کامیونیتی دیگه خورده بهتر کنمش. و امسال دیگه تمومه برای من. یعنی
پرونده فضای مجازی بر من بسته میشه و میرم واقعا دنبال رویام و این بزرگترین چیز برای منه. ببین خیلی هم صحبت کردم. ما داریم حال میکنیم. اومدیم قربونت، ما اومدیم که یه اثری بذاریم. خب یعنی تهش نگاه کن، من خیلی از بچه‌ها رو دوستامو میبینم که مثلا چه میدونم کمدین و اینا داره مثلا فعالیت میکنه توی به فرض مثلا اینستاگرام داره یا درآمدی داره و اینا، میگم خب هدفت چیه؟ میگم این کار میکنم دیگه، میخوام اینستاگرامم فالوورشو ببرم بالا. خب بعدش هیچی دیگه، مثلا یوتیوبم فلان قدر ساب بشه. خب بعدش چی؟ همه ما یه هدف نهایی داریم، حالا یا میدونیمش یا باید پیداش کنیم و اونم اون چیزیه که زمانی که بهش برسی آرامشی داری. برای من به شخص اثرگذاری بود. یعنی من همیشه تو ذهنم این بود که شاید خیلی نظر خیلی خنده داره، من سال‌هاست اینو دارم میگم، دقیقاً هم همین جملاتو میگم، همین کلمات، همین چینش میگم. یه روزی، یه ساعتی، یه ساعت دیگه، 10 ساعت دیگه، یه سال دیگه، 10 سال دیگه میرسه این موسه هست، این میکروفونه هست، خب فیزیک من نیست، اینکه کجاست نمیدونم. حالا مسلمانه گفته میری نهر عسل شنا میکنی، اون یکی گفته نمیدونم دوباره متولد میشی، اون یکی گفته میری تو سیاهی، هر کی چیز نمیدونم، مهمم نیست، نمیخوام بدونم، ولی مهم اینه که من دیگه نیستم. خب شما دیگه نیستی و اون روز برنده کسی که زمانی که فیزیکش نیست یادش با فیزیکش نرفته. این خیلی اعتقاد منه و به نظر من کسی که الان سالهاست نیست وجود نداره. اون آدمی که سالهاست نیست فیزیکش ولی اسمش هنوز داره میاد. اگه این برنده نیست کی برنده است؟ و هر کسی برای این هدف یه ابزاری داره. برای من آرت بوده، موزیک بوده و گفتم آرزومم اینه که مردم منو با موزیکام بشناسن، نه اینکه اون بیت باکسره که فالوورز داره، این معروفه، مثلا این استریمر. اینها چیزا اینا قشنگه ها، خیلی خوشگله، یعنی واقعا کی بدش میاد. هممون تشویق شدن رو غریزی دوست داریم. ما از بچه که هستیم میریم توی فک و فامیل شعر میخونیم، برامون دست میزنن قنج میریم، دوست داریم غریزی تشویق شدن رو دوست داریم. منم دوست داشتم، اگه نداشتم که نمیمدم اینقدر فعالیت کنم تو سوشال مدیا. ولی هدف من نیست، یعنی آرزوی من چیز دیگری است، جای دیگری است و فکرم میکنم امسال آخرین فرصتیه که بخوام بهش برسم، چون که من الان اسفند ماه شد 23 سالم و برای هدفی که من دارم، چون این موزیک خب بیست بلند مدته، یه تایم همیشه اینم مطرح میکنم، مثلا دوست من که دارم 30 سالشه چپ چپ نگاه میکنم، میگم نه برای من این داستان این شکلیه، چون که تا این سن اگه این اتفاق نیفته که مثلا میشه 24 سالگی دیگه تمام من باخت دادم. چون همین الانش هم میفهمم راندمان فیزیکی من اومده پایین نسبت به پارسال، نسبت به پارسال میفهمم. داری حال من وقت می‌کنی. من 35 سالمه بسن جان چند سالته؟ 35 سالمه. آقا سلامت شما هستن. نه بابا من این مشکل رو همیشه دارم. نه ولی درست داری میگی، یعنی دارم همزاد پنداری این نسبت به منه. آره توی فریم من این صدق میکنه و میگم خیلی خیلی امسال برای من این سال حیاتیه که این اتفاق بیفته. بازم میگم چون میفهمم، قشنگ میفهم، آنالیز میکنم. 20 سالم بود صبح بلند میشدن امروز باید فلان کارو بکنی پاشو. الان اینجوری هم که مثلا 10-11 بیدار میشم، گوشه نگاه میکنم، دوباره میخوابم، 1-2 بلند میشم، یه سری کارو این روند پیر شدن رو دارم میبینم تو خودم و میدونم که هر چقدر بگذره سخت‌تر میشه، چون اون راندمان فیزیکی من داره میاد پایین. خلاصه که اینجوریه داستان. نه ببین این حرفایی که نه عالیه، اتفاقا دمت هم گرم، به خاطر اینکه منم تو فکر رفتم، یعنی خیلی جالبه که این حرفا رو میزنی. خیلی تو برای یه آدمی که مثلا 24-25 سالشه داری این حرفا رو میزنی، ولی همچنان این سوالها برای من 35 ساله جوابشو منم ندارم. تازه مثلا من کسی هم که آدما رو میرم میبینم با من سلام کنن اینجوری که خوش به حالت، تو را تو پیدا کردی، منم تو ذهن خودم که اصلا تو you have no idea که من کجام. آره. میدونی اونجوری که خوش به حالت تو را تو پیدا کردی، خوش به حالت تو کمپانی خودتو داری، خوش به حالت نمیدونم اون کاری که می‌خواستی بکنی و داری، خوش به حالت داری این کارو میکنی و
من اینجورم که اتفاقا من فقط سوالام بیشتر شده، میدونی، من فقط بدبختیام بیشتر شده. دقیقاً برای منم اینجوریه دیگه. آقا آفرین مثلا راهتو پیدا کردم. نه من الان وسط یه مسیر شلوغ پلوغی هم که آره هنوز اصلا سرنوشت من تعیین نشده، هنوز مشخص نشده که من کدوم سمت دارم میرم. چون ببین توی تایمی که ما داریم تو این بازه زندگی میکنیم، همون اول حرفت گفتی آقا ای آی اومده و نمیدونم سوشال مدیا چقدر قوی شده، همه اینا قشنگه، ولی دورتو تا حالا نگاه کردی ببینید تو چه گردابی توی چه باطلاقی گیر کردن یه سریا؟ ببین خیلی شاید این حرفان برای یه سریا شیرین نباشه، ولی مثلا طرف یه کانتنتی ما داریم تحت عنوان ریاکت، واکنش، دیدی دیگه تو یوتیوب. حالا من خیلی اینو نمیگم چون میدونم مخالف زیاد داره، ولی خب همیشه اینجوری هم که خب موزیکا رو میگیم مثلا کار یه آهنگ میخونم یا ریاکشن های یا آهنگ میذارن بهش واکنش نشون میدن، مثلا آهنگو میذاره میزنه تو سر خودش، وای چه قشنگ بود، دوباره گوش کنی. خب من همیشه یکی از کانتنت هایی که میگم خب این چیه، این پشتش چه هنریه. خب بازم میگم خیلی دوستای خودم اصلا این کارو میکنن، یعنی نمیخوام یه موقع بی‌احترامی باشه، ولی خب این شکلی همیشه واسم سوال بوده که خب اوکی این چیه پشتش، که مثلا یه موزیکو ما میذاریم خودمونو میزنیم واو چقدر خفن بود، میدونی. آدم میبینم مثلا کانتنتش همین ریاکته و اینجوریه که غرق شده تو این که مثلا داره این کارو هر روز انجام میده و داره جوابم میگیره توی یوتیوب فارسی. ماشاءالله خب اینجور چیزا کشش داره دیگه، غذا خوردن و تیستری و نمیدونم واکنش و نمیدونم پرانک های فیک و اینا خیلی کشش داره. و خب توی اون تو میبینی تا بیرون نگاه کنی حاجی چقدر غرق تو دنیای خودش، اینجوریه که همه دیدش محدود شده به همون که اینجا این یوتیوبر رو من میرسونم به اینقدر، نمیدونم درآمد من تا چنلم مونتایز میشه به اینقدر میرسه، اینجوری میشه اینجوری. خب این چیه؟ بعدش چی؟ ببین خیلی ها یکی از خود حالا بحث یوتیوب شد، من نمیدونم خود شما توی یوتیوب قطعا فعالیت داری. من یکی از جاهایی که اومدم 2 سال پیش شاید بیشتر اومدم یه چنل درست کردم که وقتی ساختم بلافاصله 15,000 تا ساب گرفت از کامیونیتی من. خیلی اینور من همیشه خیلی خدا رو شکر کنم فن بیسی که اینور خیلی قویه و واقعا حامیان. سری 15,000 تا ساب گرفت و یه چند تا ویدیو گذاشتم. بعد ویدیوهای من آموزش بود، آموزش صداسازی بیت باکس. من میومدم اینو تخصصی با آناتومی درس میدادم که آقا مثلا این صدای چی میشه که میشه از چی باید برسیم به این فلان فلان. بعد یه نگاه میکردم میدیدم که مثلا من اینقدر دارم تایم میذارم، خب مثلا 20,000 تا ساب میگیره. بعد کانتنت داریم تامنیل اینه به دختر تیکه انداختم، از این تامنیل های اینجوری هم داره، خب 100,000 تا ویو گرفته. خب یا مثلا امروز میخوایم سنگو سرخ کنیم بخوریم، یا مثلا کانتنت های سکشوال که دیگه قربونش برم ماشاءالله. خب اینو میدیدم و اینجوری بودم که نه من واقعا مغزم نمیکشه. ببین همه کامیونیتی ها اینو داشت، همیشه خب یه نقطه زردی داره همه کامیونیتی ها. خب همین توییچ خودت گفتی دیگه، یارو میاد میکروفون لیست میزنه، شاید از منم ویوش بیشتره که دارم اینجا مثلا با اون مهمون داریم خودمون بالا پایین میپریم. ولی یوتیوب دیدم واو خیلی کششش به سمت عجیبیه، به سمت کانتنت های عجیبه، یا همش کانتنت های سکشوالی از این پرنک ها که بریم دوست پسرمون رو آتیش بزنیم. امروز نمیدونم محمد رو انداختم تو حوض، میدونین. دیدم کششش اینوری، گفتم من نیستم، اومدم بیرون و رفتم جاهای دیگر رو کارهای دیگر رو کردم که خب دوباره امسال تصمیم گرفتم که اصلا برای دل خودم یعنی دیگه اصلا نگاه نکنم چی میخواد بشه، اون کانتنتی که خودم میخوام که ترکیب موسیقی و الکترونیکی سری ساخته. چون توی پیجم چند بار انجام دادم، مثلا ساز چنگ لیزری ساختم، نمیدونم دیدی یا نه، یه سازی بود من که این توی اینستاگرام اواخر این هنگرامو دیدم که وصل کرده بودی، آخرش وصلش می‌کنی. مثلا یکیش اون بود که چه جوری مثلا با بطری نوشابه هنگرام ساخت، ترکیب الکترونیک و موسیقی و کانتنت این چنینی. و من گفتم آقا من اینو میسازم، زحمت هم داره ولی حالا هرچه باد حداقل کردم و نشده. و خدمت شما عرض شود که خلاصه چی شد؟ اینو داشتیم میگفتیم رسیدیم به اینجا که خیلیا دور و برت نگاه میکنی، یعنی دیگه میدونی راجع به چی دارم صحبت کنم، خیلی
غرقن توی اون نقطه کوچیک و چه بسا طرف اصلا خودش هم گم کرده. یعنی مثلا چه میدونم 500,000 تا فالوور داره تو اینستا، 1,000,000 فالوور داره، طرف خدا رو بنده نیست، مقصر هم نیست، توی ضمیر ناخودآگاهش اینجوریه که آجی من الان یه کاراکتر برترم. حالا مثلا کانتنتش چیه؟ این کمدیای شوهر عمه‌ای مثلا. و خیلی این همیشه منو ناراحت میکنه که میبینم طرف هیچ هدفی نداره باش صحبت میکنی، هر چی میگی میرسه به این که آره میخوام این اینستاگرامم فالوورش بیشتر بشه، یوتیوبم خب بعدش چی؟ این خیلی مهمه. اصلا آیا تا حالا به این فکر کردیم؟ ببین به نظر من خب اول از همه یه چیزی که باید در نظر بگیریم اینه که این قضایا تو لایف تایم من و تو خیلی جدیده، میدونی، یعنی واقعا تمام این اتفاقا انقدری جدیده و من خودم همیشه اعتقاد دارم که توی دنیا همه چی هست و باید هم باشه. یعنی تو نمیتونی اون دختره که توی تویچ داره میکروفون لیست میزنه رو حذف کنی، اون هم باید باشه، تو هم باید باشی، من هم باید باشم، بقیه هم باید باشن. و اصلا یه جورایی به نظر من ما ایرانیام خیلی دنبال این هستیم که مثلا تو همین مشکلاتی هم که تو اخیر داشتیم، این دو قطبی و کلا این ایدئولوژی داستان حکومتی هم که ما داریم اینه که همش میخوایم یه سری‌ها رو حذف کنیم، میگه همه یه جورن، میدونیم. به نظر من باید باشه، ولی من کاملا باید موافقم. یعنی این فلسفه‌ایه که من به عنوان یه آدم میپذیرم ولی خود من اصلا اونا رو فالو نمیکنم. البته یوتیوب و اینا رو بهت بگم یه مقداری یه کانسپتی هست بهش میگن اکو چمبر، که تو اگر چون الان اینا روی الگوریتم و ایناست و الگوریتم هم فعلا هنوز خیلی الگوریتمای باهوش از اون خیلی خفنن ولی خفن برای اینکه برای چی آپتیمایز شده، بیشتر آپتیمایز شده برای پول در آوردن، مثلا کلیک بیشتر بتونی بکنی، مثلا آپتیمایز نشده برای اینکه علم تو رو ببره بالاتر، آپتیمایز شده برای اینکه تو دنبال چی دیدنی، ویو تایم چجوری بره بالا، کلیک‌ها چجوری بره بالا، کلیک ترو ریت کلا بیزنسیه داستان. آره خیلی بیزینسیه و همینم باعث شده که به نظر من حالا فیسبوک و اینا هم خیلی خراب شد دیگه. یعنی فیسبوک رو اگه یاد بشه از facebook.com نمیره دیگه الان، در صورتی پولش رو ولی در آورد، میدونی، پولش انقدری در آورد که بره پشتش متا بزنه، میدونی. و نکته‌ای که وجود داره اینه که مثلا من الان خودم توی یوتیوب میرم، خب فید من به خاطر اینکه همش دارم مثلا حالا یا پادکست گوش میکنم یا چیزایی که مثلا هی بیهایند سین و نمیدونم هاو تو دو دیس و نمیدونم چجوری این کارو بکن چجوری این کارو بکن، فید من همش اونطوره. من اتفاقا چیزای زرد خیلی نمیبینم و اتفاقا که الان این چیزای زرد رو دارم میبینم خیلی هم سورپرایز شدم. یعنی به قول تو این که یعنی مثلا من خودم فکر میکردم پادکست طبقه 16 رشد خوبی داشته تا اینکه به قول تو جوکای شوهر عمه رو دیدم 1,000,000 ویو. آره و دل سرد کننده است. این قول داری؟ یعنی هر چقدر هم و بین حرفت خلاصه اصلا به کامیونیتی ایران نمیشه، تو دنیا همینه. الان تیک تاک اصلا ایرانی‌ها نیستن به خاطر اینکه تحریم شد، خیلی ایرانی توش کمه. اصلا درسته خیلی پارت خلاقیتش زیاده ولی لزجه چیزی که داری میبینی. یعنی کانتنت هایی میبینی که واقعا دل سرد میشی که من اینجا چی کار میکنم، میدونی چی میگم؟ اینجوری که آقا من اینجا چه غلطی میکنم. سر استریم هم همین بود. یعنی یه تایمایی من میومدم میگفتم که مثلا فلانی چقدر ویو داره، بعد میدیدم مثلا حالت لباس، مثلا لباس زیر پوشیده نشسته، یه عالمه ویو. تو دنیا همینه ها. و درسته یه سری جواب ها داریم برای این هممون که آقا اصلا تو کار خودتو بکن، ربطی نداره اینا باید باشن که اینا به چشم میان، بله، ولی ناخودآگاه دل سرد میشی. یه نگاه میکنی. آره. بعضی وقتا میشه من چون یه موقع استریم اینور تویچ بازه، خب اینور تویچ بازه که خود داشبوردش و اینا بازه که چتا رو میخونم، کسای دیگر هم میبینم چنل رو، و مثلا اینجا میبینم خواننده داره میخونه، مثلا صدا واقعا خفن، یعنی همه پراشون ریخته تو چت. خب مثلا نگاه میکنم 500 تا ویو داریم. خب بعد همون موقع مثلا میبینم که فلانی خارجی اومده از این استریمای نود گذاشته یارو 10,000 تا ویو، و این شکلی هم که دلم میسوزه، هم برای خودم هم برای این که اینجا نشسته. و من دارم برای اونا هم میسوزه. اونم دلسوزی داره ولی واقعا قلب آدم درد میگیره. خیلی چیز بدیه. به نظرم بدترین پارتی که من تو سوشال مدیا تجربه کردم همیشه همین بوده. البته
من تمام تلاشمو کردم تو این تایم که ثابت کنم فقط با کانتنت زرد نیازی نیستش که شما بالا بیای. توی اینستاگرام من شما هیچ کانتنتی از زندگی شخصی من نمیبینی، از این از اینه که در واقع لایف استایلی و نمیدونم کمدی نمیبینی، همش به موزیک ختم میشه، همش به اون کاتگوریه که من براش این پیجو زدم. خب ولی رشدش خیلی خوب بود. خب این چیزو به شما ثابت میکنه، شما که الان این پادکست رو داری میبینی یا میشنوی، این نشون میده که به همون اندازه که این در واقع رسانه‌ای که این سوشال مدیا هی داره پیشرفت میکنه میره جلو، آدما هم دارن بروز میشن، آدما هم دارن. وقتی من میفهمم، من اینجا میفهمم خواننده من میارم معمولیه، خواننده میارم پروفشناله. خب قبلا هر کی میخوند این خواننده است خوبه، ولی الان میفهمم که کیفیت و کوالیتی آدما دیگه دارن تشخیص میدن. میفهمم که خواننده معمولی میاد اینجا مثلا ریاکشن‌ها رو میبینم، خواننده پروفشنال هم میاد ریاکشن‌ها رو میبینم. این خیلی خوبه. این یعنی که آدما دارن آگاه میشن، آدما دارن آگاه میشن، داره خوب میشه 100% دارن خوب و بد دارن میفهمن. این خیلی قشنگه. خب یعنی شما برگردی به دوران بلوتوث که مثلا یارو آهنگ میخون تریاک فروش صدام کرده این میچرخید مثل بم، خب تا برسی به این نقطه، این تحول رو قشنگ میتونی ببینی که الان دیگه تو نقطه نیستیم که هر چیزی که زیاد داره میچرخه اینو باید بریم ببینیم، اینو باید بولدش کنیم. آدما دارن قدر این اسکیله رو میدونن. حالا اصلا من کاری ندارم، مختص نمیشه به هنر، حتی مختص نمیشه به موزیک، خیلی چیزا، یارو فوتبال فری استایلره، طرف حتی آشپزه، شفه. خب آدما دیگه اسکیلو میفهمن، آدما دیگه نگاه نمیکنن این اگه فالوورش زیاده پس آدم خفنیه، نه، آدما دارن مهارت رو میفهمن، آدما دارن کوالیتی رو تشخیص میدن و این خوبه برای بعدی ها. حالا میگم برای خود من که دیگه آخرای سوشال مدیا، ولی برای بعدی ها خیلی به نظرم این راه قشنگیه، خیلی راه بازتریه. یعنی چی آخرای سوشال میدیا؟ یعنی کلا میخوای ببوسیش بذاریش کنار یا کمش کنی یا هر از گاهی باشه ولی دیگه ببندیش بکنیش تو کمد؟ آره، کاری که 1 سال پیش من تصمیمشو گرفتم ولی نشد، زمان مناسبی هم نبود. ولی امسال دیگه برای من این ردلاین است دیگه، برای من این شکلی که آقا من تا آخر امسال این کارا رو میکنم، این لیستی که دارم، و حالا همین که به خودم میخوام مثل چیزا رو ثابت کنم و هم یه پارت درآمدی رو دوست دارم سفت و محکم کنم و بعد میرم دنبال رویام، کاری که تا الان نرسیدم بهش، کاری که براش ساخته شدم و الان کاری که براش ساخته شدم و تا الان بهش نرسیدم. میدونی چی میگم؟ کاری که سوشیال مدیا و در واقع بهتره خیلی رک بخوام بگم درآمده باعث شد که خیلی ازش دور بشم، خیلی زیاد. این پایان امسال برای من شروع این اتفاقه. ببین خیلی به تو یه کمکی کرد، به تو یه به قول معروف یه سکوی پرتایی بود، حالا همین درآمده که داری میگی. و اتفاقا من فکر میکنم برای کسایی که دارن این پادکست رو گوش میکنن، اتفاقا میتونه یه نقطه شروع خیلی خوبی باشه برای بعضی که خیلی کارهای دیگه دارن میکنن و توش هم گیر کردن و کلا شاید برای خیلی از آدما استریم کردن و یوتیوب و اینا چیزی باشه که واقعا کمکشون خیلی زیاد بکنه و الان ازش بیخبرن. یعنی من میگم تو دندان پزشک هم باشی با یوتیوب حرف، یعنی ما الان خود ما همه چیمون رو تو یوتیوب داریم سرچ میکنیم، یعنی تو هر کاری بکنی، سفالگری داری، نمیدونم داری یه چیزی نقاشی میکنی، داری لباس درست میکنی و برای من جذابیتش حالا از دید من اینه که من خودم خیلی آدم اهل مدرسه و کلاس رفتن و اینا، تیپ آموزشی من، استایل آموزشی من دیدنه. یعنی من یکی که داره یه کاری رو انجام میده رو باید نگاه کنم تا یاد بگیرم. دقیقاً شد یه مکتب، دقیقاً یوتیوب الان یه مکتبه. آفرین. و مثلا چیزی الان دارن از یوتیوب یاد میگیرن، هم من هم شما هم همه.
آره من یعنی از این که مثلا به ویدیوی تو نگاه میکنم مثلا میبینم حتی حرفم نزنی ها، یعنی همین که مثلا میبینم چه میدونم اسم ویچور ورداشی به عنوان میکروفونت داری استفاده میکنی، یا مثلا چه کانکشنت با کپچر کارت کم لینکه، یا همینجوری اون پشت مشتا رو نگاه میکنم، مثلا اون اسپیکر مانیتوراتو دارم نگاه میکنم، اینجوری من دارم یاد میگیرم. یعنی من نمیتونم برم توی یک کلاسی یه نفر برای من شروع کنه توضیح بده که سلام برای استریم کردن شما نیاز به میکروفون این و این، اینجوری من یاد نمیتونم بگیرم. میدونیم آره. و کلا یوتیوب و اینا خیلی اینجوری به من کمک کرد که مثلا شروع کنم ببینم یه نفری چجوری استریم میکنه، یه نفری چجوری حتی پروداکت میسازه، چجوری دیزاین میکنه حتی. و اصلا دلیلی که اتفاقا من این پادکست رو شروع کردم هم همین بود. یعنی من احساس کردم که ما توی ایران اینا که بودیم توی این جامعه اکوسیستم استارتاپی ایران، هی میتاپ بود و نمیدونم جمع میشدیم و شب یلدا و پنل گفتگو و صحبت و اینا، ولی هر چی چت تو اینا در نمی اومد، نه نتورکینگ اتوش در می اومد، نه حرف درست درمونی اتوش میشیدیم. ولی کی من حرف درست درمون میشه افتر پارتی اتفاقا. یعنی اتفاقا بعد از این که از اون میتاپ و از اون کنفرانسه ما با 5-10 نفر 20 نفر دور هم دیگه میرفتیم شام، میگفت آره من با این پشت صحنه اتفاق اصلیه میافتاد. آفرین اونجا بود من تازه یاد میگرفتم. یعنی من اینجوری بود که حرف اصلیارم اونجا میزدن، چون معمولا ما ایرانیام خیلی عادت نداریم آن دی رکورد، همیشه همه چی آف دی رکورده. مثلا وقتی داره یه چیزی ضبط میشه سریع میشه چای قندون که نمیدونم سیس میزای ایرانی دولتی و صحبت میشه خیلی. آره سلام خسته نباشین کیا جان حال شما چطوره، اینطوری تبدیل میشه و اصلا اون حرف درست درمونه توش در نمیاد. بعد اون حرف اصلی مشتیه که واقعا زندگی تو جابجا میکنه و هدف تو جابجا میکنه، اون حرف است که یارو داره آف دی رکورد میزنه. و هدف من از پادکست اتفاقا این بود که چون من با بچه‌ها خیلی میشستم صحبت میکنم راجع به موضوعات مختلف و اینجوری بودم که داداش این حرفو که الان تو داری به من میزنی و ای کاش یکی تو یوتیوب گفته بود من شنیده بودم. این که الان تو مثلا تو ایران، آخه تو مثلا ما تو ایران هم مثلا تو این دنیای استارتاپ هایی که اتفاق افتاد، حالا تو الان فکر کنم حالا دیگه داریم میبینی دیجی کالا و اسنپ و اینا، خب ما بعد ورودش اونجا بودیم، تو همش قسمت خوبشو داریم میبینیم که بله همه چی عالی و رو به راست و اینا، ولی اون بگاهی‌های پشتش رو نمی‌بینی. میدونی و برای کسی که میخواد این کار رو بکنه دونستن اونا خوبه و درستم هست، ولی اینا نه توی اون کنفرانس حرف زده میشه راجبش، نه اینا رو جای دیگه گفته میشه و اصلا هم کانتکستش هم به وجود نمیاد که گفته بشه. یعنی تو نیاز داری که مثلا در یک ستینگ ریلکسر دوتا شاتی زدیم و یکم گرم گرفتیم و اینا مثلا اینا رو بزنی و من سعی کردم یه همچین حالت رو ریکرییت بکنم توی پادکست ها. میدونی یعنی یک صحبت خیلی صمیمی و دوستانه بدونی که اصلا بدونی یا فراموش کنی. آره بدونی که کامرا جلومونه فریم رسمی بگیره. و اتفاقا خیلی به نظرم آدما چیزترن، خیلی مسکافترن، خیلی میدونی من راحت ترم خودم. آره تا اینکه بخوام حالا فریم تغییر بدم. حالا اونجایی که خودتی بگو ببینم درآمدت از این استریمینگ چقدره. ولی ببین کلا حالا سوال شخصی که مسلماً اگه دوست داری میتونی جواب بدی، ولی این سوالو بیشتر از جنبه این میپرسم چون من فکر میکنم من با دیدن تو و تجربه که خودم از استریم کردم و با توجه به شرایطی که الان ایران داره و کار درش سخته، حالا به قول معروف این مسئولین ما هم که تپه نریده نذاشتن همین استریمینگ و توییچ، ولی یکی نشسته اونجا بره پیدا کنه بره اونجا هم بریم. چرا؟ رو توییچ نریدم هنوز، برم اونجا هم بریم. تو میای توییچ میری هات تیوب میبینی. ما بیا اینجا ما داریم میدونی کار دیگه ای میکنی. تو میری هات تیوب میبینی از نظرت بعد فیلترش میکنی. یکم نسل قدیمی قیافه‌اشون هم داریم میبینیم دیگه، یعنی مثلا کاملا ناندرتال. دوره اول یه چیز عجیبیه واقعا. من بعضی موقع نگاه میکنم این واقعا من شده عکس مصنوعی نگاه میکنم اینجوریام که این هیومنه، این انسان، این نیست، کریه. آره این از یک سیاره دیگه اومده اصلا. چرا اینقدر یه انسان میتونه از چشم و صورتش نجاست بباره و تو بفهمی؟ و به نظر من ولی به نظر من الان توی این شرایط یک سری از حرفایی که ما میتونیم الان بزنیم میتونه به خیلی‌ها کمک کنه که الان لاک شدن. و توی ایران هم میگم همه دنبال مهندس دکتر هستن و یه کاری بکنیم و اینا، ولی به قول معروف داریم میبینیم که بچه‌ها تونستن اسکیلاشون رو به اصطلاح مانتایز کنن. اصطلاح مانتایز کردن که بتونن پول در بیارن از اون کار. حالا یکی رفته داره میدوه داره مانتایز میکنه، یکی داره حرف میزنه داره مانتایز میکنه، یکی داره ساز میزنه داره. چون همیشه این مشکل کلاسیک هم ما داشتیم دیگه، یارو مثلا
موزیسین بود و گیتار میزد و از اینا، ولی پول نمیتونست دراره. میدونی یعنی مشکل کلاسیک این بود که همش یه سری کارا رو اگه هالیوود نه فقط تو حالت هالیوود رفتن تو میتونستی پول دراری، مثلا کارهای هنری، مثلا کارهای آشپزی و اینا. ولی الان داریم میبینیم که کاملا شدنیه، محدودیتی نداره این داستان. حالا من یه چیز جالبی بگم، تویچ یکی از راههای درآمدش دونیشنه. 2 تا راه خیلی خفن داره. یک، تبلیغات. شما وسط بیزنس مدل خودشه. بله شما یه دکمه اینجا داری تحت عنوان ادورتایزمنت، وسط بچه‌ها یه تبلیغ ببینیم اونو میزنی، این یوتیوب تبلیغ به شما نشون میده. 2، سابسکرایب. شما میتونی منو سابسکرایبمو بخری با اون مبلغی که من تعیین میکنم، مثلا 1 ماه 2 ماه 3 ماهه، که میاد یه بجی کنار اسمت اضافه میکنه، مثلا یه چه بدونم خرگوش، یه میکروفون، که دیگه شما پیام میدی اونجا من پیام شما رو از دست نمیدم، تو اون شلوغی دیگه پیام تو همیشه تو چشم منه. ولی خب به خاطر اینکه فیلتر شد و تحریم و اینا، برای بچه‌هایی که خارج از ایرانن و البته هنوزم داخل ایران میشه این کارو کرد، یعنی مثلا شما به آدرس یه نفر، این یوتیوب آدرس یه نفری که ساکن خارج از ایران رو بدی و به واسطه چیز به واسطه اون ولتی که حالا کسی که بیرون از ایرانی کار انجام بدی، ولی یه خورده ریسک داره. مثلا من خودم این ریسکو نکردم به خاطر اینکه احتمال اینکه بفهمه یهو از رو آی پی تینا که بفهمه از ایرانی و بنت کنه، پیجت کلا پرمننتلی بند میشه، زیاده. ولی کلا شما خارج از ایران باشی که اصلا یعنی هیچ بینه. من خودم اگر یه روزی یه درصد از ایران بخوام برم، اولین کاری که میکنم اینه که چنلمو در واقع مانتایز میکنم و افلییت گرفتن توی تویچ برخلاف سوشال میدیا دیگه خیلی راحته. یعنی شما یه محدودیت ساعتی داره، مثلا میگه آقا این ساعت شما باید استریم کرده باشی، اینقدر ویور داشته باشی، بعد از اون بهت یه تیکه بنفش میده و پارتنر میشه باهات. و بجز اینا چیز داره، اسپانسرشیپ داره. کسایی که افیلیت دارن بهشون اسپانسرشیپ میده. مثلا سونی مثلا میخواد تبلیغ بده به استریمرهای مثلا کاتگوری موزیک، خب میاد به تو پنل مینویسه، میگه که آقا سونی اینو مثلا داره، شما میای واترمارک سونی رو میزنی اون زیر، اضافه میکنی فایل پی ان جی شو و یه درآمدی هم جدا اصلا از اون داره. ولی خب متاسفانه مثلا برای یکی مثل من همچین چیزی قفله دیگه. یعنی اینو مثلا من فقط درآمدم از دونیشنه. حالا چقدر دونیشن در میاد؟ ما روزهایی که مهمون داریم گفتم نصفش برای مهمونه دیگه، که الانم خب عمدتاً چیزه، یعنی 50% دونیشنمون برای مهمونه، اما توتالش رو که بخوام بگم خیلی بالا پایین داره. ساعتی که شما استریم میکنی، تاریخی که استریم میکنی خیلی تاثیر داره. مثلا میگم پنجشنبه ها اصلا کسی استریم نمیکنه خیلی، باز البته بستگی به چنل شما داره. پنجشنبه به خاطر اینکه مردم میرن پارتی، ساعت 8 9 میرن پارتی نیستن، یا مثلا شما اگرم بخوای استریم کنی پنجشنبه 4 لایو میشی تا 8 تا 9. روزهای دیگه هم مثلا ساعتش خیلی مهمه، مثلا من 8 شب آقا لایو میشم که بهترین ساعتشه. خلاصه معمولا اوریج از 30 میلیون تا 60 میلیون. مثلا مهمون یکی مونده با آخرمون 60 میلیون دونیت شد، مهمون آخرمون 25 میلیون دونیت شد داره. مثلا تو 4-5 ساعت یه شب، توی 4-5 ساعت 6 ساعت آره دیگه حدودا. الان حقوقا چجوریه ایران؟ اصلا الان حقوق یه مدیر تو ایران تو ماه 25 میلیون 30 میلیونه فکر میکنم. مدیر که حقوق کارگری و اگه بخوای نگاه حقوق پایه کارگری توی ایران اگه اشتباه نکنم 7 میلیون اعلام شده بر ماهی 7 میلیون. و یه جورایی خب با توجه به این مسئله شما میتونی به اینو بگی که با اینکه خیلی ساعت کاریش و تایمش نمیره ولی ایزی مانیه، خیلی ایزی مانیه. و از لحاظ کششی هم بخوایم نگاه کنیم، مثلا میگم من استریم 3 تا استریم قبل یه استریم خیریه گذاشتم، مهمونم هم ترلان پروانه بود. توی 2 ساعت 84 میلیون جمع شد. دیدم یه رو به اول 20 دقیقه اولشو بودم اونو. توی 2 ساعت 84 میلیون. خب این یه چیزی رو به شما نشون میده. حالا درسته این در جهت کار خیر بود، ولی پتانسیل کامیونیتی رو داری میبینی که چقدر پتانسیل داره. و اوریج دونیشن ها چقدره؟ یعنی یک نفری که دونیت میکنه ما با مهمون همیشه 30 میلیون، اوریجش 30 میلیونه.
که نه میشه مثلا یه 15 نفر میلیون برای چقدر یه دونیشن هر باری که یه نفر دونیت میکنه معمولا چقدر دونیت میکنه؟ 200,000 تومن 200,000 تومن 200,000 تومن 200,000 تومن. تو آدینسات وضعشون خوبه پس. به قول یه بنده خدایی میگم فن بیست وضعش خوبه و خب حالا نمیدونم ولی خب کلا همینه. الان سام صابری مثلا گفتم یکی از بچه استریمر خیلی قدیمی هم هستش، کانتنتش هم کال آف دیوتیه، دوناتون گذاشت 24 روز لایو بود. شما خودت حساب کن دیگه، میدونی چی میگم. و یه چیزی که هست متاسفانه چیز خوبی نیست، ولی خب بیشترین چیزی که الان داره اینجا میچربه اینه که خب دونیت های دلاریه. آره مثلا تو اون روزی که 84 میلیون دونیت شدیم نصفش ارزی بود. بابا من خودم تو پاد تو 2 تا $100 زدم، 2 بار مجبور شدی چیز بکنی، گل تو اکستند بکنی به خاطر اینکه گل میت شدی و منم نمیخواستم اون کارو کنم. آره اصلا یادم نبود. شما 100 تازه اون موقع چیزتر بود دلار، الان کسی $100 بزنه میشه 5 میلیون تومان. میدونی چی میگم. و اینم برای خیلی شاید جالب، یعنی اکثرا صحبت استریم میشه میگه خب شما الان چه جوری پول ارزی میاد دستتون با توجه به اینکه ایرانی و شما نمیتونی پیپل داشته باشی، نمیتونی ولت بزنی تو خود ریمیت. یه آدمی که خیلی عجیبه، یعنی شما این همه شغل به شما میگن آقا بیا تو سوشال مدیا یه شغل را بنداز، نمیدونم میگی آنلاین شاپ، میگی نمیدونم سفارش غذا، نمیدونم سایت فروش بیت کوین و این در واقع چی میگن بهشون کریپتوها. آخرین چیزی که ممکنه به ذهنت برسه بگی من یه سایتی میخوام راه بندازم واسطه برای استریمرهای ایرانی. خیلی شغل خیلی کار خاصیه دیگه. چقدر مگه استریم ایران گنده است که تو بخوای براش یه سایت راه بندازی. و یه شرکتی به اسم اسمش هم یادم رفت، خود شرکت اصلی روتش که نمیدونم، ولی میاد یه سایتی رو راه میندازه به اسم ریمیت، مخصوص استریمر هم یه دونه هم هست دیگه نداریم. چند تا کوچولوی دیگه راه افتاد بعدش که خب نشد، یعنی کارشون نشد. ریمیت و میاد چیکار میکنه؟ میاد میشه واسطه تو و ویورت و درگاه دونیت داره. خب تمام اون گیفت دونیت ها و تصاویر و عکس هایی که میبینید، اون تولزی که برای ابزار نشون دادن درصد هدف اون تاپ دونیتورایی که اون بالاست، همه اینا با ریمیته. اومده یه تولزی رو ساخته واسطه. چون خود تویچ یه چیزی داره به اسم استریم المنت که تو استریمرهای خارجی همه به اون وصلن. شما میخوای دونیت کنی میری تو استریم المنت، اونجا میزنی مثلا چقدر میخوای و میری تو پیپال و فلانه. اونجا که ما نمیتونیم استفاده کنیم. این اومده خودش یه پیپال درست کرده و شما واسطت میشه ایشون که خودش یه ولت توش داره. شما من $100 دونیت میکنی میری تو ولت اون و من هر موقعی که بخوام 10 روز بعدش، 40 روز بعدش، یه سال بعدش اون پولو میتونم تبدیل کنم به نرخ دلار اون روز بیاد به دستم، بیاد تو حساب ایرانم. یه سری باگ ها هم داره که خب نوش جونشون هم اینه که خب درصد کم زیاد میگیره، ولی خب یا این یا هیچیه دیگه، یا این باید باشه یا هیچی نباشه. ما همیشه صحبتش میشه مثلا بچه‌ها مینالن میگن خب الان میخوای با ریمیت کار نکنیم، میخوای چیکار کنیم؟ هیچی دیگه نداریم. هیچ الان ریمیت نمونه مشابه استریم المنت دقیقاً. و سافره هم تمام این اوورلی ها رو بهت میده، هم درگاه بله میده، هم سیستم داره. یعنی فقط چون اتفاقا من یک دلیلی که دوست داشتم باهات صحبت کنم یکم بخواستم این لیست سافر و هاردورایی که داری استفاده میکنی هم ازت یکم بکشم بیرون. پس تو فقط یک سافر استفاده میکنی، اونم همین ریمیت بعد از OBS که اصل کاریه. نه رو ایکم هم به جای OBS الان ایکم. خب ایکم عین OBS پولیشه، فقط که حالا یکم فیچرهای دیگه هم میده با اینترفیس بالتر. OBS واقعا چیز یعنی هیچ چیزی نیست توش که شما نتونی انجامی. حالا من با ایکم کار نکردم، ولی حتی شبکه‌های تلویزیونی هم داره با OBS. حالا توی ایران حداقل من که دیدم صدای سیمای جمهوری اسلامی با OBS داره شبکه‌ها میره بالا و خیلی چیز جالبیه ها که منی که الان اینجا نشستم تو خونه دارم با شما صحبت میکنم با OBS استریم میکنم، صدا سیما هم با OBS میره. حالا من اینم شبکه‌های خارجی هم همینو میگم ولی... قدیم اتاق فرمان باید می‌داشتی، الان خود ما با 2 تا دکمه میتونیم همه کاری اینو بگم. ما هم اتاق فرمان داریم. یکی از پوینت های
تویچ چرا نرم مثلا حالا بیام همه چی بزنیم کنار، چرا من نرم تو اینستاگرام لایو بذارم؟ یه دکمه هم هست، همه هم میتونن بیان. هیچ کنترلی شما روی اینستاگرام نداری. شما فرض کن یه آدم تاکسیکی بیاد فوش بده، بیاد اسپم کنه، چیکار می‌خوای بکنی؟ هیچ کاری نمیتونی بکنی. اینجا من الان استریمم با 25 ثانیه تأخیر به دست شما میرسه. با 25 ثانیه تأخیر به دست شما میرسه. البته 20 ثانیه از 5 ثانیه‌ش هم به خاطر اینه که چون تویچ فیلتره ما نمیتونیم مستقیم به تویچ وصل شیم. به یه سایتی وصل میشیم به اسم ری استریم، OBS وصل میشه به ری استریم وصل میشه به تویچ، میرور میکنه دیگه در واقع. البته کار ری استریم هم بیشتر فکر کنم به خاطر اینه که همزمان تو بتونی به چند جا استریم بکنی. اینم میشه، میتونی شما چند تا در واقع توی چند جا استریم کنی، ولی خب برای ما الان بیشتر به خاطر فیلترینگ دیگه، چون نمیتونیم با فیلتر شکن استریم کنیم که. بعد شما با 25 ثانیه تأخیر داری استریم منو میبینی و چتمو میخونی. تو این فاصله یک سری افراد هستن که من اینا رو انتخاب میکنم، بهشون میگیم مادریتور، بهشون یه بج مادریتور که توی استریمم بری میبینی شمشیر سبز بغل اسمشونه. خب اینا رو تو تویچ میکنی یا تو دیسکورد؟ یعنی توی دیسکورد باشون در ارتباطم، توی تویچ بهشون این در واقع رولو میدم که این کار رو بکنن. آره، که چت ها رو پاک میکنم. شما مثلا فرض کن همین دوست من ترلان که اینجا بود، خب یه کامیونیتی گنده‌ای داره، یه آدمی که بسیار معروفه توی دنیای سینما. خب خیلی آدمای رنگ و بارنگی هم میان توی این کامیونیتی. شما فرض کن مثلا من اون شب ماکسیمم به 4100 تا ویو رسیدم. خب این چی میشه کنترلش؟ مثلا من اون شب 20 نفر مادریتور گذاشتم، شبکه یک هم اینقدر نگاه نمی‌کنن همزمان. خلاصه چیز داشتن میکردن دیگه، نه جلو مهمونم حتی نمیاد، یعنی تا پاک میشه تو مهمون، شاید مهمون ناراحت بشه، آدم زود رنجی باشه، نه مهمون میبینه نه شما میبینی. اگه تو تصویر اتفاق خاصی بیفته میتونن یه لحظه رو کاتش کنن. و توی دیسکورد هم با هم در ارتباطی، مثلا میگه آقا دوربین کجه، آقا فلانی اومده تو چت، فلان کارو بکن. ببینم تو اکسس سویچ کردن دوربینا رو ریموت هم میتونی به کسی بدی؟ کسی دیگه یعنی عوض کنه؟ آره، مثلا دوربین 1 دوربین 2، چون الان مثلا اینجا ما میتونیم دیگه. ببین الان من دوربینا رو خودم سویچ میکنم، یعنی مثلا من الان میتونم بیام رو وبکمم، ولی رو وبکم لپتاپم، ولی مثلا این اکسس ها رو بدی به یکی دیگه. نه یه قابلیتی داره، شما اگه افیلیت بگیری، کس دیگه که نمیتونه، یه راه داره. شما اگه افیلیت بگیری از تویچ، یه آپشنی برات باز میشه که الان من ندارم، بهش میگن وای اسمش یادم رفت. شما بر اساس من ویور، خیلی جالبیه، وقتی میام توی استریم شما، بر اساس هر یک ساعتی که مثلا توی استریمت باشم 200 امتیاز بهم میده. خب این جمع میشه مثلا میرسه به 1000 امتیاز. خب بعد شما بر اساس امتیازها میتونی یه سری ریکوست بدی. مثلا میتونم مثلا یه سریا وصل کردن RGB اتاقشون، رنگ اتاق تو رو من عوض میکنم وسط استریم، یا مثلا یه صدای پلی میشه، یا میگه این صدا هستش چیز شده ترنج، مثلا یه وسط استریم یا مثلا دوربین تو سویچ میکنم. این قابلیت‌های سافت ویر رو ویور میتونه داشته باشه و با این با پوینت هایی که جمع میکنه این اتفاق میفته. بر اساس هر یه ساعت مثلا 200 پوینت بهش میده، یارو مثلا میمونه برای پوینت هم که شده 10 ساعت میمونه پوینتش جمع بشه، بتونه مثلا کامera سویچ کنه یا مثلا فلان صدا رو یهو پخش کنه. این قابلیت هست ولی کسی دیگه نمیتونه. من اگر از اینجا مثلا حالا تو تورنتو هم و این محدودیت رو ندارم، آیا به خاطر اینکه آدینس هم فارسی زبانه با ریمیت کار بکنم بهتره؟ اصلا به لنگویج ربطی نداره. برای افیلیت داری میگی؟ نه کلا مثلا میخوام این آقا من میخوام الان من حال میکنم اون سیستم دونیشن و اینا رو برا کنم و سوالا رو ملت میپرسن رو اسکرین میاد و این دکمه رو میزنی دونیت میکنن، این قرتی بازیایی که در میاری میرقصه پشتک میزنه اینا رو. الان منی که تو ایران نیستم با ریمیت کار کنم بهتره یا مثلا استریم المنتس؟ نه خب شما باید ببینی ویورت کجاست. شما ویورت اگه تو ایرانه باید با ریمیت کار کنی، چون اینکه شما کجایی مهم نیستش. حالا اگر دست دونیشنشو فاکتور بگیری چی؟ این هم فقط همون اوورلی ها و چون ساپورت فارسی داره آخه، به خاطر اینکه
خب نه دیگه، الان شما همه ریمیت کلا به دونیشن ختم میشه. کلا اون گلزی که اون پایینه خب برای دونیشن، تاپ دونیت ها برای دونیشن، اون گیفت دونیت هم که میاد برای دونیشن. اگه شما دونیشن نداشته همه باشی محدود به دونیشنه، یعنی فقط برای ساپورت دونیشنه. هیچی. آره بقیه نوتیفیکیشن ها که مثلا آقا یه نفر ریدت میکنه، ریدم راستی بذار بگم یه قابلیتی که فقط توی توییچ البته تا جایی که من میدونم و خیلی باحاله. رید یعنی این که من الان استریمم تموم میشه، 200 تا ویور دارم، وقتی میبندم ویورامو ریت میکنم رو استریم یه نفر دیگه، اون 200 نفر رو میریزم تو لایو یه نفر دیگه. حالا فایدهش چیه؟ معمولا خیلی چیز باحالیه. شما الان یه استریمر خارجی، خب من کیاروکنی عالمی بیام تو اون چت پیام بدم، منو حساب اصلا نمی‌کنی. خب میخوام یه خودی نشون بدم و به قول یارو گفتن یه شات اوت خفن بدم و بیام تو چشت، بعدن حالا میخوایم ما هم کلاب کنیم و اینا، میخوام یه جوری با هم آشنا بشیم. میام بعد استریمم شما رو ریت میکنم، رو صفحت بزرگ بنویسه که کیا 200 نفر رو هاست کرد توی استریمت. بعد یارو اینجوری که کیاروکنی کیه فلان میزنه و خیلی باحاله. یعنی مورد داشتیم ما با هم آشتی کردیم، مثلا یه استریمری بوده که من باش قهر بودم اومده منو ریت کرده و مثلا همین اینجوری شده که آقا بیا بشینیم با هم صحبتی بکنیم اینا. این ریده خیلی چیز باحالیه، خیلی باحاله. و داشتم اینو میگفتم که مثلا همین نوتیف ریت اینا دیگه همه با استریم المنته. الان شما منو ریت کنی اون نوتیفیکیشن که میاد از طریق استریم المنته، ولی در واقع بحث دونیتی همش ریمیته. اگر استریم دونیت نداشته باشه که هیچی دیگه. آخه من میتونم خودم پیپل مستقیم بدم، همه این کارا دیگه میره تو استریم المنت دیگه، ولی به شرطی که ویور شما هم پیپل داشته باشه. از ایران نباشه. از ایران آره. و خیلی هم کانکشنش باحال بود، یعنی با همون با دیسکورد یا خود توییچ اسلش دونیتی میزنی و همه چی وصل بود و خیلی من حال کردم با این سیستم باتش و آره. ارتباط ویور با استریم با کامنده. یعنی من یه رباتی اونجا هست که سایت نایت بات، اینم بازی چیز جداه. شما همه چی اون تو ست میکنی، یعنی شما میای اونجا مثلا میزنی علامت تعجب کامراهای منو به شما میگه، علامت تعجب مثلا پی سی منو به شما میگه، یا مثلا میزنیم در واقع آپ تایم برات مینویسه که چقدر من لایوم. همه کامنت ها اونجاست. مثلا الان من مهمون که میاد قبل استریم کامنتشو اضافه میکنم، مثلا مینویسم مثلا مهمون من سارا، کامنت علامت تعجب، همه چی هم با علامت تعجب. تو توییچ کامنت ها با علامت تعجب شروع میشه، میزنم علامت تعجب سارا و مثلا در واقع آیدی اینستاگرامشو میذارم. شما میای اونجا مینویسی علامت تعجب سارا، ربات بهت آیدی اینستاگرامشو میده. همون لینک دونیت هم همینه. ولی خب یه سری چیزاش مشترکه دیگه، مثلا دونیت همه جای دنیا علامت تعجب دی یا علامت تعجب دونیته، یا مثلا لینک دیسکورد هست علامت تعجب دیس. اینا مشترکه تو همه. حالا یه نکته که وجود داره که اینه که شماها جنزین، یعنی شما یه نسل عقب‌تر از نسل ما، این که یه مقداری هم با کامپیوتر و اینا اصلا به دنیا اومدین، یعنی تو دیسکورد به دنیا اومدین، توییچ و توییتر اینا به دنیا اومدین. من فکر میکنم مثلا منی که بیشتر آدینس هم سنشون مثلا بین حالا از 20 به بالا تا 35 و 40 و اینا هم حتی میره، در رابطه با این موضوع این که آقا مثلا بچه‌ها بیاین توی دنیای استریمینگ و اینا، یا برای خیلی‌ها میک سنس میکنه که از این راه منبع درآمد داشته باشن با توجه به شرایط تخماتیک ایران. از این قضیه، از این باب دارم میپرسم که من احساس میکنم، یعنی یکی از نکته‌های جذابی که من وقتی اولین بار اومدم تو توییچ و استریم تو رو دیدم، یعنی من با توییچ آشنا بودم ولی نه با کامیونیتی ایرانیش. درسته. و وقتی من با تو آشنا شدم از چند تا نکته برای من خیلی جذاب بود. یک این که مگر این همه آدم تو ایران تو توییچ میتونن برن استریم نگاه کنن، بعد این همه آدم مگر این که تو دیسکوردن الان، یعنی یکم اول از همه این حجم از آدینسی که تو داری و این آدینس به اندازه کافی تک سوی هست که با تکنولوژی آشنا هست که اکانت دیسکورد داره، اکانت توییچ داره، سریع تا تو زدی استریم همه نرفتن اپ توییچ بگیرن توییچی و اینا، یعنی همه آمادن، اکانت دارن، این کارن و اینا. تو سن من شاید الان خیلی اینطوری نباشه، یعنی نسل قدیم من مثلا من میگم مثال زدم برای مادرم که بیاد آقا بیا این سشنای
روانشناسی تو آنلاین برگزار بکن یا این تیپ آدما، شاید اون نسل هنوز آدینسش اینطوری نیست. آیا اینطوریه؟ یعنی آیا اینکه بیشتر جنزیان که الان اینطورین که انقدر اکسس دارن و بلدن و دونیت بلدن و اکانت پیپل دارن و اینا، برای یه نسل بعدتر که داریم این پیشنهادو میدیم که خیلی‌ها میتونن این کارو بکنن چی؟ مثلا خیلی از افرادی که میخوان از ایران بیان بیرون، میدونی یعنی این استریمینگو آیا برای همه است یا شمایی که جنزین یکم بیشتر براتون میک سنس میکنه؟ کلا اینو نسبت به نیاز تعیین میشه. یعنی چی؟ یعنی من همیشه میگم میگم کامیونیتی تویچ آگاه تر از اینستاگرامه. یعنی چی؟ اینستاگرام، من که 23 سالمه، خواهر 17 ساله من، مادر شما، همه اینستاگرامو دارن، درسته؟ یه دکمه است دیگه، شما میزنی در واقع ساین اپ میکنی و برو توش. تویچ اینجوری نیست. تویچ یه سواد اولیه‌ای تو میخوای، خب، که آقا اصلا استریم چی هست اول، بعد اصلا من میدونم چجوری میتونم کسی که میاد تو استریم من علامت تعجب دونیت مینویسه و منو دونیت میکنه و برای من تو دونیت هم استیکر میذاره، متفاوته با کسی که توی اینستاگرام منه، فقط منو تو اینستاگرام دنبال میکنه. اونایی که تو اینستاگرام پول در میاد. ببین اتفاقا خیلی از ویورهای من و خیلی های دیگه خب تینیجرایی هستن که آقا هنوز محصلن، داره از پدر مادرش در واقع پول تو جیبی میگیره، پول میگیره. آره، ولی کلا یه قشر یکم لول آپ تریه که حالا چی شده اومده این ور نسبت به نیاز. ببین بحث آگاه سازی، متاسفانه شما یه مقدار، البته این قضیه خیلی الان کمتر شده ها، به سمت شهرستان ها که میری اینجوریه که هنوز خلاصا همونجور که چندین سال پیش هنوز تلویزیون میدیدن، کسی مثلا زیاد گوشی نداشت، میدونی چی میگم، خب چیز طبیعیه دیگه، تو اون فضای لوکالی خوره دیرتر جا میفته. خب مثلا شما خوره میری به سمت شهرهای دیگه اینجوریه که هنوز طرف تو اینستاگرام فقط اینستاگرامو داره، خب، و خیلی طبیعیه. ولی تینیجرهای دیگه مثلا تو میبینی دارن چیز میکنن، طرف علل خصوص اونایی که دنبال گیمن و اینا، کندوکاو میکنن میرن توش ببینن چیه. این نسبت به نیاز به نظرم ایجاد میشه، ربطی به نسل ربط که داره، ولی یه قشر خواهد. چون الان تو تویچ مثلا من ویور دارم 40 سالشه، ویور دارم آقا مثلا 14 سالشه، 13 سالشه، 12 سالشه، میبینم. خب خیلی رنج بالا پایینی داره، ولی نسبت به نیاز یهو کشیده شدن به اون سمت. و البته کسایی مثل من خیلی اینو جار میزنم و نمیدونم چرا متوجه نمیشن. استریمرها صحبت که میشه، مثلا گیمر قدیمیه، مثلا فلانی میره بهش میگه من میخوام استریمر شم، میگم نه یا مثلا فکر میکنه آقا الان قراره از این سفره ایرادن کنه، میگم فلانی احمق، تو الان اسقر رو بیاری توی اینستاگرامش 1000 تا فالوور داره، 10 نفرش میان تو تویچ و این یعنی 10 نفر داره به کامیونیتی اضافه میشه و این یعنی ریوایو کردن این کامیونیتی. من خودم واقعا دارم آقا از جون میذارم، بچه‌ها رو دارم هی تشویق میکنم که آقا پاشین بیاین. همین بچه‌ای که میان اینجا معمولا مهمون میشن بعد استریم فکشون افتاده که چقدر کامیونیتی عجیبیه. بعد خیلی تاکسیک بودن توش، کمه بازم برمیگره به اون دلیله ها، برمیگره به اون چیزا ها. یعنی قشری که بلده بیاد بنویسه علامت تعجب دونیت، قشری نیستش که بیاد اونجا بنویسه اوف فلان جون. میدونی چی میگم؟ شاید اونی که توی اینستاگرام بیاد کامنت بزنه، ولی یه خورده آگاه‌تره کامیونیتیش، تر و تمیزتره. خب همیشه بچه‌ها میان اینجا بعد استریم اینجوریه که خب ما چه جوری میتونیم استریم کنیم، و من با جون و دل یعنی خوشحالم، نمیام کار خیر رو کنم، به خاطر خودمه تهش، به خاطر اینکه من اگه این آقا رو بیارم، این خانم رو بیارم توی تویچ، یه فن بیسی از اینستاگرام به خاطر این میاد که این بعدن میاد تو، وقتی میای تو تویچ من ریکامند میشم به تو. خلاصه نمیشه تو به فرد استریم اینو ببینی که تو ناخودآگاه میای تو استریم این بهت ریکامند میشه، اون بهت ریکامند میشه. من هم به نفع خودمه، یه چیزی دارم سر سفره خودم هم میارم. و همیشه میگم خیلی متاسفانه این فکر بعضیا اصلا تو کامیتی میکنن که خب الان فلانیو بیاریم عرصه تنگ میشه. نه بابا، خب داره یه فن بیسی رو با خودش میاره. اصلا بدترین حالش آقا عمه و خاله اون بیان توی تویچ که اونو ببینن، تو هم بهشون ریکامند میشی، تو هم میان پس فردا میبینن، میدونی یه دونه ویور هم یه دونه ویوره. این خیلی مهمه.
یه مسئله دیگه که به نظرم خیلی اول حرفم هم گفتم، این بحث درگاه پرداخته که به نظر من این فاصله استریمر شدن، یعنی فاصله شما با استریمر شدن، متاسفانه حالا بعد از فیلترینگ و کوفت و دردی که اینا انداختن و براش باز هم ایرانی‌ها واقعا تو این خفنن، سریع راه حل پیدا میکنن. الان یه سایتی اومده اسمش هست irtw.fan. ببین اینا چه موخیان، اومده یه کاری کرده که تو بتونی بدون فیلتر شکن استریم منو ببینی. میری داخلش در واقع لاگین که بکنی بدون فیلتر شکن استریم منو برای تو میاره، چت هم تازه داری. خب خیلی همیشه این سنگایی که میندازن بلا فاصله براش راه حلی درست میشه. خلاصه خیلی سنگ زیاد انداختن و برطرف شده، اما یه باگی هنوز هست و خیلی هم آدما مثلا میان توش خوره با این گیرن. اونم اینه که دولت دیدش که سوراخی باشه پول ازش در بیاد، من ازش نخورم، مادر نزاییده بود سوراخ پول از توش بیاد بیرون، من باید اینجا بخوابم، رای نداره. اومد گفتش که آقا من از فضای مجازی هم مالیات میخوام. و درگاه‌های مالی، درگاه‌های این شکلی مثل زرین پال و آیدی پی و اینا که همه ماها از اون در واقع پول میگرفتیم، اومده چیزی کرده، یه چیزی گذاشته شما میخوای درگاه بسازی. قبلا نبوده این، مثلا من که درگاه ساختم آیدی کد مالیاتی نداشتم. خب شما باید یه فرم آنلاینی رو پر کنی تحت عنوان کد مالیاتی، خب که بعداً بتونن منیجت کنن و ازت مالیات بگیرن. و این خیلی پروسه طولانی داره، یعنی یه چیز خسته کننده که یه عالمه باید فرم مسخره رو پر کنی با این ادبیات کتبی دیگه رسمی، چقدر مسخره است. برای استارتاپ هم بعد اینما طوری بود که دهن همه رو سرویس کرده بود، هیچ کی هم کارم نمی‌کرد. بابا حالا اینماده باز یه چیز معقولی بود. اینماد میومد میگفت آقا من میخوام جلوی کلاهبرداری رو بگیرم، دمت هم گرم. یه چیزی بود میومد در واقع شما پروف می‌کردی که آقا من اینم کارم اینو برای این کار دارم انجام میدم، این پول برای این. البته میگم آخرش این اتفاق نمیافتاد و بدتر بیزنس تو رو خراب می‌کرد. یعنی بابا اصلا این همه کلاهبرداری میشد، اینماد هم داشتن، اصلا چیز پروژه موفقی نبود به نظر من، فقط یه چیزی بود، یه پولی این وسط باز میگرفتن. ولی کد مالیاتی کلا اصلا این فرمتش برای پول درآوردن بود دیگه، برای اینکه یه پولی بگیرن و اینا. چون ببین به هر حال الان که ما داریم هم صحبت میکنیم، مثل جالب بهت بگم توتال مبلغی که توی ریمیت توی این ماهی که گذشت جابجا شده، میانگین حمایت دریافتی، کل حمایت دریافت شده از مجموع 5 توی این ماه، توی فقط همین ماهی که بودیم، یعنی اسفند 5 میلیارد و 597 میلیون و 177,948. واو. خب عدد کمی نیست، بخاطر اینکه خب استریمر زیادن. یکی دیگه از کارهایی که بعضیا میکنن مثلا میان این لینک دونیتشون رو تو بیو مثلا اینستاشون هم میذارن برای دونیشن و حمایت مالی. یا مثلا من خودم سمپل پک که فروختم از این درگاه، خب دیدن آجی این پول داره اینجا جابجا میشه، ما نباشیم این وسط چیز، میدونید دیگه اینا رو میشناسی. من کد مالیاتی رو گذاشتن، کد مالیاتی هم واقعا چیز خسته کننده ایه. البته من چند روز پیش داشتم صحبت میکردم با فاوندر ریمیت که آدم خیلی واقعا پخته و آدم بسیار همین که کسی که به ذهنش رسیدم چیزی را بندازه دیگه شما تا تهش بود. بعد این کاره باشه. اتفاقا خیلی بر من اولین سوالی که پیش اومد این بود که کی میتونه آدم تکنیکالی باشه، بیزنسمن باشه و در آمار این داستان استریمران باشه. احتمالاً باید استریمر باشه و بشناسه و بفهمه و مارکت رو بشناسه و همون حرفی که هم اول زدم، تو نیاز داری مالتی تالنتد باشی، یعنی باید بیزنسمن بله دقیقاً خودشون هم همین چین آدمی هستن، یعنی دقیقاً وسط داستان گیم و مثلا این داستانا استریم. و یه چیز جالبی که گفت که فکر میام اینا سنگ میندازن، اصلا کار ما همین شده دیگه. یعنی شما نگاه کن آرتیستای ایرانی نگاه کن کارشون چیه، اینا سنگ بندازن ما از اون سنگ بپریم، اینا سنگ بندازن ما همش همین بوده تا بوده همین بوده. اینو فیلتر کنن یه راه برای دور زدن فیلترینگ، اینو تحریم کنن یه راه برای دور زدن این داستانم. ریمی چند روزش داشتم صحبت می‌کردم، نمیدونم الان فعال شده یا نه، قرار بود یعنی تو همین روزا فعال بشه اوایل عید. اومده خودش ولت درست کرده. چجوری من ولت دارم برای ارز، شما میای دونیت می‌کنی میره تو اون ولت دیگه، یعنی خود ریمی اومده یه ولتی درست کرده که میدونه این دریافتی برای کیا رکنه، این برای ایکس، این برای ایگرگ. ریمیت اومده همین داستان رو برای ریال هم درست کرده، یعنی خودش آیدی کد مالیاتی رو یه بار میگیره و یه دونه
سوپر حساب باز میکنه، شما میای درگاه ریالی هم میخوای دونیت کنی، میره تو اون ولت ریالی. خب و این دیگه شما رو از این که برید آیدی پی بسازی، بعد اتنتیکیشن داره که بیاد تو رو رجیستر کنه، بعد بری کد مالیاتی بگیری، بدو دنبال کد مالیاتی فلان. یعنی شما تنها کاری که الان میکنی ریمیتو که میسازی، که اونم 2 تا کلیکه و یه دونه اکانت باید بخری که اکانتش اتفاقا خیلی ارزونه. شما میای فقط یه عکسی داره که برای مبارزه با پولشوییه که آقا ثابت کنی که آقا من قرار نیست اینجا پولشویی کنم. خب یه تعهدنامه‌ایه، اگریمنتیه، شما اینو امضا میکنی، یه عکس میگیری و میفرستی، تمام. هیچ کار دیگه این نداری. و این خیلی خوبه. این خیلی خوبه. یعنی تقریبا شما هیچ چالنجی نداری. یعنی برای خواستی استریمر بشی فقط بری OBS یاد بگیری. یعنی پس یه تراستی هم بین تو برقراره با اون، یعنی اونا کاملا فقط از روی حساب تراست و مرام و معرفته. وقتی یه سوپر حساب دارن به قول تو دیگه اعتماد میکنی که آقا دیگه پول ما رو میدی دیگه. بله دقیقاً این اعتماده هم خیلی هست. خب خیلی هستن اتفاقا میاد میگه آقا سیف این، یا مثلا خب الان من پولم تو ولت ایناست چی میشه، دستت هم به جایی که من میگم چون یه چیز آره یه کمپانی قدیمیه و یه جورای خیلی بخوام خلاصه بگم چاره جز اعتماد نداری، باید چیکار کنی. میدونی چی میگم؟ ولی کلن که تا اینجاش همیشه، حتی مثلا چند وقت پیش شد که یهو مثلا فرض کن توی یه تایم کوتاه یهو خیلی دونیت دلاری بوده، بعد اون پیپلی هم که اون وردن، خب اونا باید جواب اونم بدن دیگه. یعنی مشکل پیپل هم دارن، پیپل هم خیلی کنترل داره روی ورودی ها و بعد خیلی واسه شون مهمه که این پولی که داره میاد از حساب یه ایرانی داره میاد. خب خودش دردسرسازه. پیپلشون بسته شد 1-2 ماه پیش، ولی خب همه چی سر جاش موند و سر مثلا 5-6 روز دی اکتیو بود، دوباره درستش کردن و مسیر دوباره ادامه پیدا کرد. یعنی آماده رویارویی با همه چیز هستن. آره میفهمم چی میگی. و ببینم حالا یه نکته همون اولش گفتی، من خاطرم بود که ازت بپرسم در رابطه با اینکه تو یه پلتفرمی درست کردی، یه فضایی درست کردی که خانوما بتونن بیان اونجا اجرا کنن و بخونن و بعد بحث قانونیش شد. این لوپ هول قانونه یا نه؟ چون قانونی اصلا وجود نداره. چون من اتفاقا الان این سوالا خیلی زیاد داره برام پیش میاد، یعنی با توجه به این خفقانی که ما تو کشور خودمون داریم و بیقانونی هم که داریم. یعنی هر موقع یکی از این داستانا برای من صحبت میکنه که نه من یه لوپ هول پیدا کردم یا یه سوراخی تو قانون پیدا کردم، من اینجورم که حالا مگه اینا قانون سرشون میشه که مثلا بخوان حالا این بگیم که، چون یه زمانی میگفتن مگه مملکت قانون نداره، من اینجوری که آره نداره دیگه، میدونی. و نه این اصلا لفظه، چون تو فیلم‌های ایرانی هم خیلی دارم قانونی وجود نداره. یعنی من تو برادران لیلا دارم میبینم که خیلی دایرکت داره خامنه‌ای نشون میده. دارم توی نمیدونم تو فیلم‌های پوست شیر دارم میبینم که مشروب قشنگ سر میز آفیشیالی، قبلا حالا یه لیوانی بود و رنگ مشروبه مثلا زرد بود، اونجوری باید میگفت. الان رسما قبلا می‌خواستم پارتیو نشون بدم مثلا یه پا نشون میدادن با RGB، الان میگم مثلا نشون میده. آره نه اینکه قانون که یه چیز دیفالتیه، یعنی یه فرضیه اینجا قانون. خب ما فرض رو بر این میذاریم که قانون این باشه، ما این کارمون در نهایت که هر کی هر کاری دلش بخواد میتونه بکنه. چون الان استریمینگ هم یه قانونی گیر داده بودن که حتی اونایی که تو اینستاگرام اون کانتنت میذارن باید بیان یه از مجوزی بگیرن. یه بحث. آره ما مثلا مالیات اینستاگرام جدا شد و مالیات کسایی که بالای 1 میلیون فالوور دارن اصلا کجا اومدین؟ کی اصلا این عدد 1 میلیون مثلا کی تعیین کرد؟ برو پیدا کن پرتغال فروشو. موثق این چیزی که مصوب شد این چیزا، یعنی الان اینا که این افکت نیست این قوانین. ببین مصوب شدنشو ما که ندیدیم، ولی مثلا دیدیم که به فلانی گیر دادن، فلانی پاشو بیا باید مالیات بدی 1 میلیون شده فالوورت، فلانی تو هم پاشو بیا، رندوم عشقی، همه چی عشقیه. همه چی اینجا عشقیه. دقیقاً در ادامه همین داستان در مورد چیزی هم که ما اول صحبت کردیم، من گفتم قانون اینه، دیفالتش اینه. یعنی ببین قانون جمهوری اسلامی، یعنی الان یه خانومی میتونه بیاد تو ایران بره تو توییچ الان واسه خودش بخونه، هیچ گیری هم بهش ندن. بله ببین قانون جمهوری کار مونده اینم گیر بدی دیگه. دیگه آقا دیگه بابا خونه خود. قانون جمهوری اسلامی میگه که آقا خانم ها حق اجازه اجرا در ملأ عام رو ندارن. یعنی چه شما تو استیج باشی چه توی خیابون باشه اجازه نداری، مگر اینکه یه چیزی داره که میگه آقا مخاطب تو فقط خانم ها باشه، که الان مثلا تو ایران داریم کنسرت بانوان میذارن.
یعنی مثلا رقص بالا است ولی مخاطب فقط خانومن، خب که اونم تازه انقدر گیر میدن، یعنی من اونم شنیدم که خیلی اذیت میکنن همونم. خب ولی ما قانونی تحت عنوان این که آقا من توی توییچم میخوام لایو بذارم، ببین یه چیزی رو بهت بگم، حرف من همیشه اینه، میگم که من آرتیستم، اون کسی هم که میاد اینجا آرتیسته، من نه الان سیاست مدارم میخوام چیز سیاسی رو اینجا تحلیل کنم، خب و نه هیچ چیزی. با این حال همیشه، یعنی شما الان بریم با مهمونه که تا الان اومدن صحبت کنیم، من اولین چیزی که میگم اینجا دموکراسیه. من به تو نمیگم چی سرت کن چی تنت کن، مثلا برای من داستان میشه، نه، من اینجا زمانی که راه انداختم گفتم آقا من پای همه چیزش هستم. خب کاملا دموکراسیه. حرفی میخوای بزنی، چیزی میخوای بگی، آهنگی میخوای بخونی که خیلی سیاسی، خودت میدونی با خودت، یعنی من اصلا هیچ موردی واسم نداره و کاملا دموکراسی این سیستم. منتها بازم میگم یعنی به تو میتونن گیر بدن با این حساب، چون الان مثلا تو مال داری گیر میدی، رفتن مثلا توی یه مرکز خریداری راه میری به رئیس مرکز خرید گیر میدن که چرا خانم حجاب نره، میگه اونا چیکار کنم با آره من چیکار کنم دقیقاً. این که اصلا نمیشه، خب یعنی هیچ وقت باید نیست، همه چیز شایده اینجا هیچ چیز باید نیست، یعنی هر لحظه ممکنه هر چیزی بشه. ولی من همیشه لب کلامم این بوده که آقا این تریبونی که اینجا هست برای تحلیل سیاسی ساخته نشده، برای فعالیت سیاسی ساخته نشده، برای نمیدونم امنیت ملی، اینجا یه جاییه خلاصه میشه به هنر، خب و صدای کسایی شده که قانون همین کشور بهشون اجازه نمیده صداشون شنیده بشه. به چه دلیلی هیچکی نمیدونه، هیچ کس نمیدونه و این اتفاق داره میفته که هم یه درآمدی داشته باشن، هم صداشون شنیده بشه. و تا زمانی که اتفاقی پیش نیفته من تمام تلاشمو دارم میکنم که سرپا نگه دارم. و یه پارت مهم این قضیه هم خب مردمن دیگه، ویوران، که همیشه ما ریاکشنی رو دیدیم که واقعا میخکوب شدیم، همیشه و این خیلی مهمه. یعنی خب یه طرف بحث دولت و قوانینش و فلان، یه برای مردمن دیگه. تو مثلا می اینجا اجرا میذاری میبینی همه دارن تاکسیک بازی در میارن، همه دارن چرت و تو می اینجا میبینی ببین بدون استثنا هر کسی که اینجا اومده، هر آرتیستی که اومده، آخرش اینجوری بوده که چقدر اینا خوبن. ببین قطعا استثنا هست، میگم خب قطعا یکی دلیلش اینه که اگرم یه نفر یه چیزی واسه بنویسه پاک میشه، خب ولی واقعا خود در کل هم کامیونیتی که اومده اینجا یه چیزی ببینه، اومده یه کیفیتی ببینه. که من به قول معروف چیزی که واقعا فیر خوردم این بود که تو این همه حالا برنامه‌های چه میدونم تالنت یاب، چی میگن تو ایرانی، تالنت یاب، آره استعدادیابی، استعدادیابی، برنامه استعدادیابی تو ایران داری میبینی و آدما میان و میخونن و تو هم میگه چه استعدادای باحالی تو ایران داریم. بعد مثلا این آدمایی که میان توی برنامه تو رو من میبینم اینجوریان که یا علی مگه داریم، اصلا اینا کجان، اینا چه جوری ان، اصلا مگه اینا تو ایران این همه آدم خفن اینطوری داریم؟ اتفاقا سهیل، چند روز پیش آقای کامبیز اخباری یه استوری گذاشته بود در مورد یه تالنت شوی را افتاده تو ایران مخصوص آواز، فقط هم آقایون میتونن شرکت کنن دیگه. خب بعد چیزای عجیب هستن توش، میره مداحی میکنه، یه خب ترسناکی هستن. و نوشته بود که مثلا توی اگه استعدادهای مثلا ایرانی‌ها میخواین ببینید برید مثلا یه ساعت پای استریم کیا. اولا ایشون که به من لطف داشت، ولی واقعا خارج از این حالا تعارف‌ها رو بذاریم کنار، کسایی یهو میان اینجا، یعنی همین مثلا یکی از آخرین استریممون امیر سردار مثلا یه پسری بود که خیلی آندرگراند و مثلا تو گوشه اتاق خودش داشت کار می‌کرد اینا. اولین باری که اومد اینجا، من اولین بارم بود می‌دیدمش. ببین من خیلی آدم سخت گیرم، یعنی خیلی اصلا کم پیش میاد که سورپرایز. واقعا فکرم افتاده بود که بابا این کجا بودی؟ تا الان کجا بودی تو؟ دخترهای ببین این همه اصلا تو با خودت میگی این همه ما خواننده دختر خفن داریم. ببین یه پارتی هست که مارکت همیشه میکنه تو چش تو. رادیو جوان میاد میگه آقا این آرتیست وضع مالیش خوبه، این خوبه، و ناخودآگاه یه زمانی تو میبینی آرتیست پس اینه. خب ولی یه سری موقع آرت واقعی خیلی دورتر از اون چیزی که تو داری میبینی.
اینایی که اینجا میان خب یه سریاشون بچه‌ای که اینجا میان سریا شاید واقعا از لحاظ مالی حتی توانایی خرید این دیوایس این کارت صدا هم ندارن، چه برسه بگه بخواد پول بده مثلا فلان پلتفرم آهنگشو پخش کنه. خب ولی میاد اینجا اصلا زمینگیر میشی که بابا اصلا چه شکلی ممکنه همچین چیزی. و خیلی یعنی یکی از چیزایی که به خودم افتخار میکنم، مثلا واقعا شاید اولین باره که دارم به خودم افتخار میکنم، یه چیز کوچیکی با کمترین چیزها فراهم شده که بشه این افراد، این اعجوبه ها، این آرتیست های عجیب غریب صداشون رو برسونن به مخاطب ریل تایم. و خیلی قشنگه برای من، خیلی قشنگه، واقعا قشنگه. در کل که واقعا اصلا جالبه. میگم بعد یه قسمت دیگه هم باز من نفهمیدم، یعنی میگم فقط من با دیدن برنامه تو سوال پشت سوال بود که داشت به وجود میومد. خب انگلیسیاتون چرا اینقدر خفنه؟ چرا نیتیوین؟ حالا میدونم اونایی که میخونن اگه انگلیسی بخونن لزوما خیلی ربطی به زبان انگلیسیشون نداره، چون آوا و صوته اونو میتونن بخونن. ولی من احساس میکنم شما بچه‌ای نیستین که لزوما فقط ایران بزرگ شده باشین و ایران به دنیا اومده باشین و یعنی خیلی احساس میکنم خیلی قشنگ میدونین دنیا چه خبره، در جریانین، هم تکنیکالی و هم لهجه‌هاتون رو که داشتم میدیدم. خودت این فازش چیه؟ چجوریه؟ بچه این ور بودی رفتی ایران اینجوری به نظر میرسه؟ من فارسی کلی ببین واقعیت اینه که موزیک گوش کردن، خب یه جمله خیلی خفنی هست میگه یه موزیسین خوب در وهله اول شنونده خوبیه. یعنی تو وقتی که در روز کلی موزیک خوب گوش میدی، یه روزی هم بیای توی پروسه آهنگساز خوبی میشی، چون رفرنسی که داری، چیزی که گوشت شنیده خیلی خوب بوده. خب حالا خود من هیچی، بچه‌ای که اینجا میان 24 دارن موزیک گوش میدن و حالا هی این لیریکا رو حفظ میکنن، هی اجرا میکنن. موزیک اتفاقا من خودم همیشه مثلا واسم چیزه، خود منم بعضی وقتا سریا مثلا سارینا راد بوده که اشتباه نکنم اینجا نیتیو میخونه قشنگ، و کسی هم هستش که 24 داره لیریکا رو بالا پایین میکنه، قشنگ کندوکاو میکنه ها، قشنگ با عواطف. خیلی یعنی به نظرم بزرگترین تاثیر، یعنی مهمترین چیزی که اثر داشته همین بالا پایین کردن لیریکاست، چون همشون میبینید چقدر لیریک حفظن. خیلی هاشون خب از بچگی این بچه‌ها موزیک گوش کردن، خود من مثلا خب خیلی فیلم دیدن و موزیک گوش کردن، ولی اکثر این بچه‌ها که اینجا میان خب از بچگی هی موزیک حفظ کردن. حالا شاید اون موقع معنیش هم نمیدونسته ولی لیریک حفظ کرده و خیلی اکسنتی خیلی جالبه که آره خیلی نیتیو هم به قول تو، اینش باحاله. پس چقدر ازت دارم یاد میگیرم. یه آخرین سوال شخصی هم ازت میپرسم که یعنی تو سوالایی که هی برام به وجود میومد و اینا خیلی هم سعی کردم با دیدن استریمات ازش بفهمم. منم مثل تو ایبلتون بازم، خب یعنی خیلی با ایبلتون برمیرم و یه ترک هم دادم بیرون، حالا ساوند کلاود برو فازشو بگیر گوش کن. ولی یه چیزی که میخواستم ببینم چی کار داری میکنی اینه که تو صدا رو لایو چجوری، حالا نمیدونم روش فیلتر داری میذاری یا آتوتیون داری میذاری، ولی اینو با ایبلتون داری میکنی و اگه داری با ایبلتون میکنی برای یه دیلی خیلی کوتاه هست. یعنی این صدایی که یعنی من اومدم سعی کنم این کارو کردن، یکی اینه که وقتی من مانیتورمو روشن میکنم، مانیتور صدامو روشن میکنم که هدفون تو صدا بیاد، خب اگه بخواد از ایبلتونم رد شه یه دیلی ریز داره و بعد اصلا این فیلترهای آتوتیون و اینا رو من فکر کنم دیفالت خود ایبلتون نداره. اول سوال اینه که اصلا اینو داری با ایبلتون میکنی، یعنی تو داری صدای استریمت از ایبلتون رد میکنی؟ کلا تمام پروسس صدا تو ایبلتون اتفاق میفته. همین الان داری ایبلتون رد میکنی صدا تو؟ الان بخاطر اینکه چیز بود دیگه، الان فقط می‌خواستیم صحبت کنیم، ولی برای موزیک خب ببین خواننده داینامیک صداش داینامیک خیلی چیزی داره، بالا پایین میشه دیگه، یه جا جیغ میزنه یه جا پایین میخونه، کامپرسور میزنه. آره اینکه داینامیکش با مثلا کمپرسور کنترل میشه، سچوریت میشه که قشنگ های شما بشنویم، کوالیتیش بره بالاتر، هارمونایز بشه، و مثلا برای خود بیت باکس خودم کلی پروسس میشه که قشنگ صدا با اون کوبش و پانچ برسه به گوش شما. خب یا مثلا ساز بعضی وقتا وصل میکنن، خب ساز باید پروسس بشه، یا این پیانویی که اینجا اصلا پیانوی دیجیتال، پیانوی آکوستیک نیستش که این پیانو خودش باید بره توی وی اس تی، توی بانک صداش برسه گوش شما. حالا دقیقاً چیزی که گفتی، صدا اصلا وقتی که پروسس بشه یه لیتنسی داره این وسط دیگه. خب عموما شما زمانی که استریمو شروع کنی، استریم موزیک،
راحت ترین و ارزون ترین کار اینه که VST پلاگین است که یه VST پلاگین هم بیشتر نداره، اسمش هستش ریپر. این ریپر یه پلاگینی شما میذاری تو مسترت توی ایبلتون، توی OBS هم میدی روی اینپوتت. خب هر چیزی که توی مستر باشه اونور مردم میشنون، توی اینپوتت هستش. ریپر ری استریم. ولی مشکلش اینه که یه لیتنسی داره دیگه، یعنی یه دیلی داره که خب یه مقدار بعضی جاها مشکل ساز میشه، خب چون لیپ سینک نمیشه فلان و اینا. میای چیکار میکنی؟ یه مقدار که حرفه‌ای تر میشی. الان من اینجا 2 تا کارت صدا دارم. خب یه کارت صدای مینه که به کیس من وصل، صدای همه چی در نهایت اونجا چیز میشه، ارسال میشه. خب همین بیبی فیس یه کارت بیبی فیس پرو. آره. یه کارت صدای دومم دارم که الان یه کارت صدای معمولیه ایناهاش. خب که یه آدیو تکنیکای آدیو 2 میگم، یه نیتیو اینسترومنت آدیو 2. خب در واقع من میام رو ایبلتون هم کارت صدامو این تعیین میکنم. خب اون پروسس این تو اتفاق میفته و بافر سایزش هم تا جای ممکن میارم پایین، مثلا میذارم 128. خب همه چی این تو اتفاق میفته. خروجی مستر این که در واقع باید بخوره به اسپیکر مانیتورینگ ها رو میدم به بیبی فیس پرو و ورودی من روی OBS میذارم، اون ورودی که مثلا میشه برای من 3-4. خب که فایدهش هم اینه که اولا لیتنسی نداری، دوما پروسست خیلی چیزتره. بگو وقتی که شما میای لوکال برودکست میکنی، یعنی لوکال ری استریم میکنی، بارش روی CPU داره روی CPU پروسس میشه. اما وقتی دوباره یه کارت صدای دیگه داره، این بار داره رو CPU برداشته میشه، میاد روی این، داره این تو در واقع پروسس میشه و از این تو میاد روی ورودی بیبی فیس پرو. بازم میگم این یه چیزیه که به نظرم خیلی جلوتر مثلا یه نفر بخواد شروع کنه میتونه انجامش بده. اول کار همون بهترین چیز. من خودم بچه‌ها دیدن یکی از استریمامو 4-5 تا استریم پیش این یهو سوخت، یه مشکلی پیش اومد، ساز گیتار بیسشو وصل کنه سروین، این سوخت و من تو این مدت با همین ریپر داشتم استریم میکردم، هیچی نمیفهمید، هیچ فرقی. خب ببینم الان این ریپر رو جدا استفاده میکنی یا نه ریپرت روی ایبلتون وصله؟ نه دیگه VST پلاگینه، یه VST پلاگینیه که شما اد میکنی، یه VST تو. آخه بعضی VST ها استندالون باز میشن. نه این یه VST که نه یعنی دسکتاپ نیستش، متوجه شدم چی میگی. این پورتابل نیست، دسکتاپ نیست. این DAW خود ریپر هستن، داء خودش یه کمپانیه، که یه داو داره ولی یه دونه VST پلاگین هم داره که همون میشه ری استریم استندالون اگه اشتباه. خب پس من یه دو سوالمو ساده ترش بکنم. الان تو یه نفری که میاری اونجا میخونه، این صدای اون شخصی که داره میخونه از ایبلتون رد میشه یا نمیشه، یا نه داری از ایبلتون رد میشه با VST ریپر؟ از ایبلتون رد میشه. ببین این ریپر یه کمپانیه که اومده یه DAW هم ریلیز کرده. خب ولی یه ابزار فری هم داده به اسم همین ری استریم استندالون که من الان اینجا میکروفون خودم و مهمون و سازش بس میشه به کارت صدا، میره تو ایبلتون. تو ایبلتون پروسس هم انجام میشه، روی مسترم این VST پلاگین ریپر رو میندازم. 2 تا حالت داره، یه سند داره یه رسیو. روی ایبلتون میذارمش روی سند، روی OBS هم میذارمش روی رسیو. همین این اینجا پروسس شده میفرسته، OBS هم دریافتش میکنه. تنها مشکلی که ریل پلاگز اسمش تو ریپر میزنه. نه آتو تیون و اینا هم داره یا چی؟ آتو تون اصلا تو تونینگ و اینا یعنی واقعا صدای یعنی کمپانی ریپر؟ نه تیون هیچی. ببین ما هیچی نه آتو تیون که اصلا تابلوه. ما یه استریمایی میذاشتیم برای مسخره بازی، این رپ ها میکردیم و اینا. مثلا من رونا آتو تیون میذاشتم، مثلا آهنگای قدیمی رو برام میذاشتیم رو بیت میخون. چی نمیتونم باور کنم وقتی اونجا دارن میخونن این صدای، من دارم صدا رو گوش میدم، این صدای استودیویی که داره میاد، من نمیتونم باور کنم این صدایی که یکی تو خونه‌ش نشسته با پشت میکروفون. ببین اونم داره. یکی اینکه صدا داره میکس میشه، یعنی صدایی که شما قبل از اینکه مثلا استریمو برم مهمون اینجا صداش میکس میشه، یعنی مثلا یه ساعت قبل مهمون میاد، من اولا داینامیکیشو چک میکنم، صداشو میکس میکنم نسبت به صدایی که داره، صداش نیاز داره وارم تر بشه، ایر بیشتری بهش بدم، یا صداش اگه ایرشو کم کنم، میکس میشه و بعد صدای پروسس شده 44100 داره به گوش تو میرسه. خب که حالا توی تویچ میاد پایین‌تر دیگه. این نتیجهش این میشه که تو اینجوری که واو اصلا انگار لایو نیست، انگار ریکورد شده است. ولی خیلی آره این کیفیت. من آیدی چیزم
میگم لینک این ریپر هم برات فرستادم. 2 تا نسخه 32 بیت 64 بیت داره که خب نسبت به سیستمت دانلودش میکنی، ولی ایناش ریپر استندالون. آره همین ریل پلاگز بود دیگه. آره ریپلاگز، آفرین. آره توی زی مجموعه ریپلاگز یه پکیجیه دیگه، چند تا چیز توش داره که یکیش هم همین است. پس این یه وی که روی ایبلتون لایو میشینه و تو از این استفاده میکنی و صدا رو از وقتی که نصبش کنی تو همه دی دبلیو هم میاد بالا دیگه. یکی ممکنه اصلا دی دبلیوش اف ال استودیو باشه، ولی اونجا هم میاد بالا. و خدمت شما عرض شود که واسه من اینم بازش کنم بستم. پس تو یعنی از دیفالت های پلاگین های خود ایبلتون مثل EQ و چرا دیگه ببین الان مثلا کمپرسور و EQ که استفاده میکنم، چرا اتفاقا پلاگین های دیفالت ایبلتون خیلی زبان زده، به خاطر که خیلی خفنه در عین سادگی. مثلا الان EQ و کمپرسوری که من استفاده میکنم برای ایبلتونه. حالا چرا نمیرم مثلا از فاب فیلتر استفاده میکنم؟ به خاطر اینکه لیتنسی میذاره. هر کدوم از این پلاگین های خارج از دی دبلیو که شما اد کردی، کمپانی ویو و نمیدونم فاب فیلتر و کیلوهرتز و فلان و اینا همه لیتنسی داره. بهترین گزینه برای پروسس کردن لایو توی لایو VST پلاگین های دیفالت. حتی اگه تو با FL استودیو داری کار میکنی، پلاگین های لایو لیتنسیش تقریبا نزدیک صفره و این خب خیلی مهمه. نایس. آره اینجوری. من به عنوان آخرین چیز، چون فکر کنم مکالمه‌مون تموم شد، یکی از چیزهایی که خیلی یعنی سال هاست برای همه سواله و مثلا من هر کیو که میبینم مثلا باش دوست میشم، اولین سوالی که از من میپرسه به نظر چیه؟ No idea. چند سالته سوال منه؟ هیچی، یه حدسی نمیتونی بزنی که به نظرت که اول سال که تو میپرسن؟ آره در رابطه با موزیکه اول نه در رابطه با خودم، زندگی شخصی. ایرانی هستی؟ توش این دماغو ببین، ایرانی نباشه این پوستو ببین. من روسیم. اولین سوالی که همه میپرسن که چرا نرفتی اینجا، چه غلطی میکنی؟ این حالت خیلی جالبه. من این سوال اتفاقا از همه میپرسم تو پادکست ها، ولی اینجا سوال نشد. یعنی آره چون خب آخه تو گفتی دارم عشق میکنم، یعنی اینجوری بود که اولش گفتی دارم عشق میکنم. کاری که من دارم میکنم خیلی خانه به دوشم. من هر جای این دنیا باشم میتونم لایو بشم، میتونم توی اینستاگرام آپلود کنم، توی تیک تاک آپلود کنم و هر چیز دیگه. هیچ وابستگی فیزیکی ندارم دیگه، میدونی. و میتونم حدس بزنم ولی جوابشو. و نه سربازم، سفرم زیاد میرم. البته تا سال گذشته دیگه، امسال خیلی درگیر شدم. و جواب من اینه، دوباره برمیگره به اول حرفم، خیلی شاید کلیشه‌ای باشه ولی گفتم من برای اثرگذاری به نظرم اومدم. خب یه دوست دیگه دارم، قبل از اینکه این نظرمو بگم، یه دوستی دارم احتمالاً میشناسیدش که دقیقاً این ایده منو اونم داشت. تارا صلاحی دختری که توی اینستاگرام خیلی کار با هم داریم، میشناسنش. اکثرا خواننده بسیار بسیار پروفشنالیه، واقعا شاید بتونم بگم تقریبا نامبر وانه و خوب زیاد داریم، ولی واقعا نامبر وان. و زمانی که ما با هم دوست شدیم اینجوری بودم که هم سوالی که همه میپرسن چون نمیری. البته قضیه خیلی وقت میشه. گفت ببین یه نفر توی ایران، من الان دارم میخونم توی اینستاگرامم پست میذارم، گفت یه دختر، یه نفر که مامان باباش اجازه نمیدن فعالیت کنه از این لحاظ که آی برات درد سر میشه، آی آخر عاقبت نداره، بره به یه نفر این اینستاگرام من نشون بده، بگه ببین این داره میخونه، کاریش هم ندارن، ببین چقدر مثلا فلان موفق. گفت همین برای من کافیه. و اثرگذاری که اون میخواست این بود، میدونی هنوزم پای حرفش. یعنی چه چیزهایی که حتی تو همین 6-7 ماه به ما گذشت، خب یعنی دیگه تا لبه پرتگاه رفتیم ولی بازم اینجایی. و برای منم همینه، من این اثره رو اینجا میتونم بذارم و اینجا میتونم تغییر ایجاد کنم. همونجا که تا الان هم سعی کردم این کار رو توش موفق باشم. یه زمانی قانون جمهوری اسلامی میگه که ساز غیر ایرانی نمایشش توی صدا و سیما ممنوعه. سازهای ایرانی رو تازه اونم با نمای باز میتونی نمایش بدی، تار و ستار و سنتور، گیتار، پیانو، نمیدونم هر سازی با هر چیز دیگه
بگو اصلا فلوت، بگو زنبورک، جواب هارپ، ممنوعه، نموشید. و یه زمانی من رفتم و با مثلا خب پافشاری و اینا، خب من یه زمانی توی صدا سیما کار میکردم، از طریق ارتباطاتی که داشتم هنگ درامو من بردم وسط صدا سیما شبکه 3 که برنامه عصر جدید بود. یه زمانی این کارو کردم و بعد پشت سر من دیدم که بقیه هم دارن مثلا میارن این سازا، یا مثلا یکی دیگه از دوستان بود یه ساز عجیب غریبی که اصلا اسم ترمینو براش آورد کف صدا سیما. خب بیت باکس بهش میگفتن توی صدا سیما شیرین کاری با دهن. شیرین کاری با دهن حساب کن آخه خیلی خیلی زشته، خیلی اسم زشتی، شیرین کاری با دهن. خب مثلا یارو مثلا تو نگاه میکنی بچه مثلا مال خیلی وقت پیش به زمان مسابقه محله، بابا بدبخت داره بیت باکس میزنه، اما شیرین کاریات بکن، شیرین کاری کن. بابا شیرین کاری چه دن سرویس. یکی دیگه از کارا همین، مثلا آقا اسم بیت باکس جا افتاد، بیت باکس. اصلا دلیلی که من رفتم اصل جدید همین بود، گفتم آقا من اینو میخوام معرفی کنم، بیت باکس، و موفقم شدم توش. بیت باکس دیگه همه میدونن بیت باکس. مینی چتی که من درست میکنم اگه نگاه کنی بعضی وقتا میذارم تو اینستام، به آدم میرم میگم بیت باکس چیه، یارو مثلا تو میبینی شاید خیلی دوره از دنیا، ولی اینجوری که آره میدونم، به خاطر اینکه همه جا پخش شده. اینا شاید خیلی کوچولو و مسخره باشه، خب همین پلتفرم توییچه، خب شاید خیلی کوچیک باشه ولی خیلی برای من ارزشمنده و موندم اینجا. و کجا برم میدونی، هیچ جایی برای من به اندازه اینجا بستر پیشرفت نداره برای هدفی که من دارم. خب با تمام بدبختی ها و مشکلاتی که هممون میدونیم، هممون تجربه کردیم، بعد به شکل‌های مختلف، یعنی تو هر کاری میای بکنی یه سنگ بزرگ میاد جلوی پات. من به عنوان تازه پسر، دخترها که دیگه خیلی بدتر، ولی هیچ جایی برای من مثل اینجا نمیشه. چند وقت پیشم یه استوری گذاشتم، گفتم که یه تولدی برای من گرفته بودن دوستام، همه از همه جای ایران جمع شده بودن و اینا. نوشته بودم که چرا نمیری، جوابش نوشته بودم این دوستا رو کجای دنیا پیدا کنم. خیلی یعنی آدمایی که دور منن، آرتیست ها غیر آرتیست، خیلی آدمای خفنی هن. حالا میخواد سلبریتی باشه یا یلبریتی باشه، آدم معروفی باشه یا نباشه، آدم مهمی باشه یا نباشه، خیلی آدمای اثرگذاری هن و خوشحالم. و همیشه هم گفتم تا آخرین قطره، تا آخرین لحظه که اینجا دیگه کفگیرم، گرچه که الان کفگیرم دیگه سوراخ کرده، ولی بازم گفتم تا آخرین لحظه که بتونم من میمونم و اون رفتنه رو گذاشتم آخرین گزینه و جایی که هیچ راهی دیگه نداشته باشم. یعنی همین چیزای کوچولویی که داریم ازش صحبت میکنیم هم از من بگیرن دیگه، هیچی دیگه. اون نقطه برای من میشه نقطه رفتن به هر قیمتی، دقیقاً برعکس الان که موندن به هر قیمتیه. ببین این حرفی که داری میزنی یعنی واقعا من فکر کنم شامل حال همه ما، مثلا منم دارم فکر میکنم، مثلا من از ایران که اومدم بیرون و این پادکست رو مثلا تو دوره کرونا شروع کردم، هم باعث شده که یه ارتباط نزدیکی با کامیونیتی ایرانی‌ها همچنان داشته باشم، هم این که دلیلش این بود که اتفاقا میخواست، یعنی خیلی از وقتی که مثلا تو دلیلی که تو از ایران میری بیرون هم به خاطر اینه که دیگه واقعا میخوای با ایران و اخبارش اینا کاری نداشته باشی. یعنی یه جنبه این داره که آقا من دارم فرار میکنم که بتونم برم فوکس بکنم رو کارم. ولی هر کاری که میکنی نه از اخبارش میتونی جدا بشی و نه از اتفاقات توش میدونی. یعنی تمام این کسایی هم که اومدن باز فهمیدن که ای بابا نمیشه، اینو نمیتونی از خودت جدا بکنیم. و برای من دوست داشتم با تک فاوندرها و آدمایی که اینجا بودن و بیرون ایران بودن صحبت کنم، به خاطر اینکه من احساس میکنم ما یکی از بزرگترین مشکلاتی که ما تو ایران داریم اینه که ندیدیم، یعنی باعث شدن این دیواره که دورمون زدن ما دنیا رو ندیدیم. و من دارم سعی میکنم با یه استارتاپ فاوندر، با یه کسی که اینجا داره یه کاری رو میکنه نشون بدم و به یه خودباوری، یعنی آقا ما هر کاری بخوایم میتونیم بکنیم، یعنی واقعا به یه خودباوری دوست دارم من نشون بدم که آقا این هم که این داره کار عجیب غریبی نمیکنه، ما هم خیلی خفن‌تر و بالاتر از این است. و گرچه که هر چیزی برای انجام هر کاری اگه یه فرد عادی باید
x تا تلاش کنه، تو اینجا باید 10x تلاش کنی. یعنی اگر یه استریمر میخواد استریمر بشه فقط کافی که OBS یاد بگیره، تو اینجا اول باید کلی دست و پنجه نرم کنی با اینترنت ایران. میدونی چی میگم؟ یعنی انجام هر کاری شاید 10 برابر سخت‌تر باشه. خب و چیزی که دیگه هممون میدونین گفتن اینا یه جورای کلیشه‌ایه، ولی زمانی که هدف داشته باشی به نظرم و بدونی میخوای چی کار کنی به چشت نمیاد. پوکر دیگه 7 دوست اومده دستت دیگه، باید یه کاری بکنیم دیگه. آره دقیقاً. و بعد ببینیم حالا با این دسته چجوری و بازی به قول می‌کنیم. تو من 2 بار اقدام کردم برای رفتن، 2 بار که مثلا دیگه خیلی بریده بودم دیگه، قاطی بودم. علل خصوص زمانی که چیز شد، زمانی که خبر این اخبارش اومده بود که میخواد چیز بشه، میخواد بگو صیانت بشه اینترنت و اینا، که من برای اتریش وکیل گرفتم که آقا میخوام برم وین و با اصلا دلم راضی نبود که من حتی تا استانبولم رفتم که قبل از استانبول برم وین. یکی از دلایلی که یعنی یکی که نه مهمترین دلیلی که برگشتم، خب اوکی خانواده‌ام بود، آدم وابسته‌ای ام، ولی بدترین حسی که خفه داشت میکرد منو، تو استانبولم من هنوز بغل خونمم، خب من هر دفعه هم سفر میرم این حس میاد سراغم. اولین بار نبود، حس عدم تعلقه. من هیچ ارزشی برای هیچ کی نداشتم. چند روز پیش که ترلان مهمونمون بود گفتم بابا مردم اینجا، خب تو میری مثلا من میرم توی مثلا مکانیکی، یه نفر میفهمم نداره، میفهمم طرف اینجوری که داره کار میکنه که فقط امشبشو بگذرونه، امروزشو یه پولی در بیاره فلان، یه مکانیکی کوچولی ده. یارو میخواد به تو کمک کنه که آی اینجوری فلان بذار من فلان، مثلا علل خصوص اگه بشناسنت که مثلا حالا تو فلان آرتیستی فلان کسی، میان عدل وجود میفهمی طرف نداره، میفهمی. یه ویدیویی چند وقت پیش اومده بود، حالت چیز بود، دوربین مخفی بود، یه پیرمردیو گذاشته بودن میاد به مردم میگه برام SMS اومده پسرم داده، بعد پسرش نوشته بود که میخوام ببرمت خانه سالمندان. بعد تو میدیدی اون آدمی که اونجا داری میبینی نداره، میفهمی قشنگ از سر و ریختش میتونی بفهمی که آقا این آدم قشر مرفه جامعه نیست، قشر فلان جامعه نیست، از چیزی که پوشیده از میتونی بفهمی، ولی داره کمک میکنه، داره به اون پیرمرد میگه آقا من مثلا فلان میکنم بسار میکنم. این حس ها چیزاییه که هیچ وقت من بیرون اینجا وقتی برای سفر میرفتم هم هیچ وقت تجربه نمیکردم. این حس عدم تعلق، این که من برای هیچ کی ارزشی ندارم. اینجا من به بدترین روز هم بیفتم یه سری افراد همیشه هستن، یه سری آدما هستن که میدونم کنارمن. خب بیرون اینجا من برای هیچ کی اهمیت ندارم. علل خصوص توی اروپا تو خیلی این حسو داری، خیلی بیشتر. باز حالا توی میدل ایست اون گرمیه رو یه کوچولو احساس میکنی، بازم اونم یه جنس دیگه، ولی تو اروپا که میری این شکلیه که من چقدر کاراکتر بی ارزشی ام، من برای آدمام ارزش ندارم. اینجا تو میخوری زمین 40 نفر میان دور و بر چی شده داداش فلان، بیا بلندت کنیم بریم خونه ما چای بهت بدم. هیچ وقت یعنی تو توی کشور اروپایی وقتی گم میشی هیچ کی تا حال نداره به تو جواب بده. و میگم این حس عدم تعلق است. اینجا الان من این حس تعلقو دارم با تمام بدبختی‌ها و سنگایی که هست، ولی حداقلش اینه که خوشحالم. میدونی فعلا خوشحالم. امیدوارم این داستان رو به بهتر شدن بشه. میفهمم، یعنی هر کاریمون بکنی نمیدونم چه نکته این ایرانی بودن و خاک ایرانی و اینا هم که هنوز یه جات هست دیگه. یعنی من خودم خیلی فاز اینو دارم که من سیتیزن کره زمینم، من گلوبال سیتیزنم، من مختص به یک جغرافیای خاص نیستم، ولی اینجوری هم که نه داداش هستم. یعنی هر کاریش که میکنی من نصف وجودم، 80% 90% خودت گفتی دیگه، اجتناب ناپذیر، نمیتونی ازش فرار کنی، نمیتونی. این یه واقعیت. آره و امیدوارم که به جایی برسیم که هیچ کسی واقعا در هیچ مقیاسی تو فکرش هم نباشه رفتنه. این به نظرم قشنگ‌ترین اتفاقه، چون به همون اندازه که هر روز من میشنوم فلان رفیقم رفت داره خدافظی میکنه، این رفت آلمان، اون رفت فلان، به همون اندازه که عزیزام دارن میرن سخته، تو فکر کن برگشتشون چقدر قشنگ میشه. کیا دمت بسی گرم، هم ازت یاد گرفتم، هم باهات اینترتین شدم، هم باهات کلی حال کردم. دمت گرم پسر، دمت گرم. فدای تو بشم. مرسی از تو که این فضا رو فراهم کردی که با هم یکم صحبت کنیم، درد و دل کنیم.
سر شما رو هم درد بیارم و یه هرچی تو دلم رو بگم. نه خوب کاری کردی و خوشحالم که میتونیم راحت با هم دیگه صحبت کنیم. یه فضایی به قول تو به وجود اومده که راحت صحبت بکنیم. من دارم سعی میکنم یه فضای راحت به وجود بیارم، تو داری سعی میکنی، تو هم داری سعی میکنی یه فضای دیگه به نوبه خودت ایجاد بکنی. آره برای دمت گرم، خیلی مشکور. دم خودت گرم. چاکری، قربونت. خیلی خوشحال شدم.